اون دکمه شروع جنگ اتمی در دست یک انسانه. بله. من نمیخوام بگم خوبه یا بده، در دست یک انسانه و این از دست یک انسان خارج میشه و میره در دست الگوریتم یک ماشین قرار میگیره و این برای ما هوموساپینس ها اولین باره که داره رخ میده و چون اولین باره ما مضطربیم، چون هیچ مابعضای تاریخی نداره. اگه بتونیم بیایم توی مثلا 50 سال آینده کاری کنیم که 1% تغییر ژنتیکی اتفاق بیفته با من و شمایی که امروز اینجا نشستیم، این زمان رو ما نداریم که با اون دستکاری ژنتیکی بتونیم از پس این بر بیاییم. ما جا موندیم، باید فقط بپذیریمش. آیا اصلا میتونیم اینطوری بهش نگاه کنیم که موجودات زنده به خاطر خلاقیتشون رفتن به سمت این که یک گونه‌ای به اسم انسان شکل بگیره و به وجود بیاد؟ پیچیده ترین تنوع در توانایی حل مسئله رو ما داریم. بله. و این برگه برنده ماست. چرا داریم؟ به خاطر اینکه پیچیده ترین مغز و میون همه پستاندارا ما داریم. آیا من درست احساس کردم که این روپا ایستادنه ما رو اصلا خلاق‌تر کرده؟ دو پارا رفتنه در کنار مغز بزرگ، در کنار دست‌های گیرنده، یه ترکیب برنده رو درست کرد. هی اون بیرون رفتنه و مشغولیت داشتنه کمتر و کمتر و کمتر شده و بیشتر کنار هم بودیم. عادت نداشتیم که زیاد کنار هم بودیم. اینجا چه اتفاقی برای ما میفته؟ وقتی در کنار هم زمان زیادی رو شروع می‌کنیم سپری کردن. این که یک زن و یک مرد این زمان رو با هم سپری میکنن در قالب چیزی مثل یک خانه آپارتمانی، این اصلا در تاریخ اجداد ما سابقه نداشته ابدا. همه این سیرکی که داری میبینی همش پیرامون بقاست. حامد وحدتی نسب، انسانشناس پیشا تاریخ، باستانشناس، زیست شناس و پژوهشگر شناخته شده حوزه تکامل انسان، مهمان این قسمت از پادکست تصویری کوزی کورنر. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم که مسیر ارتباط ما به صورت مستقیم در تلگرام وجود داره. سوالات خودتون رو و موضوعاتی که براتون جذاب هست رو از این طریق برای ما بفرستید. از روی اینترو هم متوجه شدید مهمان این قسمتمون آقای وحدتی نسب هستن. ایشون با توجه به اینکه زیست شناسی خوندن و بعد رفتن سراغ انسان شناسی و بعد هم باستان شناسی، با هم یک کنجکاوی رو داشتیم تا ببینیم مسیر خلاقه از تقریباً 4 میلیارد سال قبل تا به امروز چطور در انسان طی شده. بریم ببینیم در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینمتون. بذاریم. خیلی خوبه، مرسی، ممنون که دعوت ما رو قبول کردید، به کوزی کورنر اومدید. خواهش میکنم، باعث افتخارمه. فدای شما. یه ویژگی خیلی جالبی که دارید، زیست شناسی، انسان شناسی، باستان شناسی، ترکیب این سه پر از اشتیاق میکنه من رو، به خاطر اینکه میتونم خیلی ماجراجویی کنم، خیلی کنجکاوی به خرج بدم، کلی چیزهایی که از بیرون به هم ممکنه بی ربط باشن رو به هم مرتبط کنم و در موردشون سوال بپرسم. ما میدونیم که 3.8 میلیارد سال از ورود زندگی به زمین داره میگذره، ولی انسان‌ها از فکر کنم تقریباً 6 میلیون سال قبل تازه نیاکان ما روی زمین حضور دارن. این بازه زمانی بلند مدت چه اتفاقی افتاده از لحاظ خلاقیت تو این جهش‌های ژنتیکی، تو این فرایند تکامل که ما رسیدیم به میمونای جنوبی، به نیاکان خودمون؟ آیا اصلا میتونیم اینطوری بهش نگاه کنیم که موجودات زنده به خاطر خلاقیتشون رفتن به سمت این که یک گونه‌ای به اسم انسان شکل بگیره و به وجود بیاد؟ ببین، بذار اینجوری بگم که موجودات زنده به خاطر دارا بودن اون خلاقیت در مسیری قرار گرفتند که حالا توی اون مسیر میتونه ازش چیزی به نام انسان هم به وجود بیاد. تو بخش اول سوالت که پرسیدی که خب چه اتفاقی افتاده اونجا، خب خیلی اتفاق افتاده. اگر من بخوام خیلی مختصر و مفید و به قول معروف تیزروار بخوام بگم، تک سلولی ها میشن پرسلولی و پرسلولی ها میشن موجودات آبزی و دوزیستان و خزندگان و پرندگان و پستانداران
یه تیکش رو دیگه خیلی فست فوروارد بعد بیایم جلو و حالا چند تا هایلایت جالب رخ میده. مثلا 65 میلیون سال پیش دایناسورها منقرض میشن. وقتی دایناسورها منقرض میشن، فضای زیستی مهیا میشه برای موجوداتی که ما بهشون میگیم پستانداران. یعنی اگر اون شهاب سنگه به اون خلیج مکزیک برخورد نمی‌کرد و دایناسورها کماکان ادامه حیات میدادن، تقریباً به زرس قاطع میشد گفتش که اصلا روند تکاملی کل کره زمین و حتی پیدایش انسان یه چیز دیگه ای میشد. یعنی ما به اینجایی که الان هستیم نمیرسیدیم. پس از بین رفتن دایناسورها یکی از اون هایلایت‌های خیلی مهمه که یه فضای زیستی رو فراهم کرد برای موجوداتی که حالا خیلی کوچیک‌تر بودن و جزو رده پستانداران نامیده میشن. پستانداران اون چیزی که ما تو زیستمونم یا تو مدرسه‌مون هم همه خوندیم، بدنشون از مو پوشیده شده، خونگرم هستن، غدد شیری دارن و اینا عموماً هم اینجوری هستن که رحم دارن و بچه ها رو پس از یه دوره بارداری به جای تخم گذاشتن بچه رو به دنیا میارن. توی این راسته حالا همجوری که جلوتر میایم هولوش مثلا 60-70 میلیون سال پیش هستش که اینها دارن در واقع فضایی براشون به وجود میاد که بتونن زیاد بشن، عرض اندام بکنن. همینطور که میایم جلو از داخل این پستانداران یک رده‌ای ظهور میکنه که ما بهش میگیم نخستی ها یا پرایمت ها یا حالت عمومیش میمونسانان، اونایی که عین میمونن. حالا اینا میدونید دیگه سایز و ابعاد مختلفی هم دارن دیگه، از کف دست هستش مثلا تارسیه تا گوریل که ابعادش رو میدونیم. این گروه از پستانداران موجوداتی هستن که حالا اون خونگرم بودن و مو داشتن و غدد شیری و کنار همه رو دارن به کنار، یه سری ویژگی های دیگه هم دارن. یعنی 4 تا انگشتشون میاد جلوی یه شست گیرنده قرار میگیره. مغزشون نسبت به حیوانای دیگه یکم توسعه یافته تره و این نکته کلیدی است. ببین اون مسیری که ما از توش در نهایت حالا اجداد ما 6 میلیون سال پیش و خود اون جنس هومو یا انسان 2 میلیون سال پیش گونه زایی کرده و اومده بیرون، اون مسیره باید یه ماده اولیه‌ای داشته باشه که بتونه جهش‌های بعدی روی اون ماده اولیه رخ بده. تغییر فرم و سایز مغز اون ماده اولیه مهمترینش اون سخت افزار و نرم افزارهای مغزیه و بعد اگه من بخوام بهت بگم دسته. این 2 تا چیز اون موجود باید داشته باشه تا اون هوشمندیش بتونه منجر به خلاقیت بشه. یعنی ما حیوانات زیادی رو داریم که در درجات متناسب با خودشون خلاق هستن، خلاقیت به خرج میدن. مثلا گورکا در استراتژی شکارشون، پلنگ‌ها در کمین کردنشون، کفتارها یا سگ‌های وحشی یا عموم حیوانات اجتماعی درجاتی از خلاقیت رو دارن. غریزی دارن اون خلاقیت هم غریزیه و هم اکتسابیه. یعنی برای حیوان‌ها هم بله، یعنی بچه یاد میگیره که مثلا نگاه میکنه چطور مادرش داره شکار میکنه، بچه‌های یوز پلنگ شکار کردن و استتار و کمین کردن و همه رو یاد میگیرن. یه سری چیزا هم غریزی داره، حالا اون عضلاتشه، اون آلرت بودنشه، اون بویایی، اون بینایی که اینا میاد در کنار اون چیزایی که اکتساب کرده یه پکیج درست میکنه که حالا این بتونه هم از خلاقیتش استفاده بکنه و هم از اون قوای بدنی و پتانسیلش تا اموراتش بگذره. توی نخستی ها این متریال وجود داشته، یعنی این دست گیرنده و این مغز به نسبت بزرگ شده و اون میزان هوشی که نسبت به حیوانات دیگه اینا یه مقداری بالاتر بودن. خیلی وقتا این سوالا میپرسن که مثلا چرا این هوشمندی انسانوار ما تو دلفین ها انجام نشد؟ چون دلفین ها میدونیم دیگه اونا هم هوش خوبی دارن، توانایی حل مسئله دارن و با هم دیگه هم ارتباط برقرار میکنن در حد آوا. یه ویژگی مشترک دیگه هم با هم داریم، فکر کنم اونا هم نسبت به خودشون خودآگاهن تا حدودی یه سریاشو میتونن اون تست آینه معروف رو پاس بکنن، ولی بازم به مرتبه‌ای که مثلا شامپانزه و بونوبو اینا هستن اصلا نمیرسه اون خودآگاهیش و اون درجه توانایی حل مسئلهش. بنابراین این که میپرسن چرا تو رده‌های دیگر جانوری این داستان اتفاق نیفتاد، به این خاطره که ما در واقع یه متریال بنیادی یا یک زیست پایه‌ای باید وجود داشته باشه که حالا روش اگر جهش‌های دیگری رخ بده
منجر به این بشه که مغز بزرگتر بشه، بدن صافتر بشه و اون وقت اون مغز بزرگ در کنار این توانایی گیرش دست هاست که میتونه خلاقیت رو به وجود بیاره، خلاقیتش رو به درجات بالاتری برسونه و بعد میبینیم که حالا یه سری اتفاقات داره به صورت تجمعی توی این رخ میده. جهش ها ما میدونیم، دلیلش رو نمیدونیم چیه. یعنی کسی نمیتونه به شما بگه مثلا این اتفاق باید بیفته تا فلان جهش رخ بده. هیچ زیست شناسی تا این لحظه که من خدمت شما برای این پاسخی نداره. ما عوامل جهش‌زا داریم. مثلا یووی، رادیواکتیویته، گرمای زیاد میتونن منجر به جهش بشن. جهش چیه؟ تغییر در ساختار مولکول دی ان ای ما که وراثتی میشه، یعنی میمونه. 99% جهش هم تخریبی هن. یعنی اصلا یه کاری رو مختل میکنن، یه ژنی رو به هم میریزن. یه میزان خیلی کمی از این جهش ها هستن که منجر به این میشن که یک سازگاری جدیدی برای اون موجود به وجود بیاد. مثلا این مثال ساده بزنم، بال داشتن. مورچه های بالدار خب دارن زندگیشون رو میکنن و از این بال هم استفاده میکنن و یه جایی به جای دیگه میرن. هر از گاهی به علت برخی جهش ها یه سری مورچه‌ای تولید میشه میونه مورچه های بالدار که بال درش شکل نگرفت. 2 زائده دنبلی شکله به جای بال. این موجود ناسازگار دیگه، بنابراین تولید مثل کمتری میکنه. همیشه میزان اینا خیلی کمه، مثلا تو اون محیط خاص مورچه ها بال داره. حالا همین مورچه‌ای که داره زاد و ولد میکنه و بالدار بودنه براش یک صفت سازگار کننده است، میذاریمش تو کویر. اونی که بال میزنه رو باد میبره و اتفاقا اون مریضه از دید ما، اون خرابه، اون مریضه حالا سازگارتره و اون زیاد میشه و شما میبینی که موجوداتی که اینجا دارن زندگی میکنن، مثلا مورچه ها بال ندارن. یا گندمی که ما الان به عنوان نون داریم استفاده میکنیم و تقریبا 11,000 ساله که اصلا قوت لایموتمون شده. گندم چطور تکثیر میکرده؟ گندمای خودرو وقتی که میرسیدن یه ژن داشته که ساقه رو میشکونده، میافتاده زمین، دونه‌هاش پخش میشده، تکثیر میشده. اینا به درد ما نمیخورده. اجداد ما میرفتن سراغ اون گندم معیوبایی که این ژن کار نمیکرده و ساقه سر جاش میمونده. بعد ما اینو انقدر زیادش کردیم که الان تو مزرعه گندم میری میبینی گندم‌ها همه سر جاشونه. یعنی میخوام بهت بگم این ژن کار بد یا کار خوب نمیکنه. بسته به این داره که تو چه محیطی داره اون موجود رو سازگارتر میکنه یا داره سازگاریشو کم میکنه. این جهش ها برخیشون منجر به این شدن که نواحی از مغز ما و اجداد ما درش تغییرات سیمپیچی خیلی خاصی رخ بده و اون متریال اصلیه هستش برای چیزی که ما داریم در موردش صحبت میکنیم به نام چی؟ خلاقیت. برای خلاقیت ببین 0 و 1 نیست، کلید نیست که بگیم اینا ندارن اینا دارن. یه طیفه، یه توانایی و یک طیف. بسیاری از پستانداران و حتی پرندگان توانایی های دارن که ما بهش میگیم خلاقیت داره. یعنی میتونه یک مسئله رو از مسیرهای متفاوتی حل بکنه. پس شما هم ابزار حل مسئله میدونی خلاقیت رو؟ تقریبا ابزار حل مسئله، منتها با تنوع زیاد. ببین اگر مورچه ها میان و مسئله رو حل میکنن به این صورت که یه کار تیمی با همدیگه انجام میدن، کار گروهی خیلی بزرگی هم انجام میدن، این دونه رو از نقطه A میبرن نقطه B دپو میکنن. حالا اگر شما مثلا یه سدی بذاری سر راهشون، میتونن این سد رو بیان دور بزنن و از این طرف برن. حالا اگر یه نهر آب بکشی، نمیتونه پل بسازه. بنابراین توانایی حل مسئلهش به شدت محدوده. پیچیده ترین تنوع در توانایی حل مسئله رو ما داریم. بله. و این برگه برنده ماست. چرا داریم؟ به خاطر اینکه پیچیده ترین مغز و میون همه پستاندارا ما داریم. یعنی اگر بخوای برگردی به خاستگاه جایی که داره کدینگ این تنوع در حل مسئله رو ایجاد میکنه، میرسی به بخشای توی مغزت. اینطوری میتونیم بگیم که با توجه به اتفاقاتی که روی زمین افتاده، یخبندونایی که شده، یه تایمی اکسیژن زیاد بوده، برای همین رشد حشرات، ابرحشره شکل گرفتن، موجودات پرنده شکل گرفتن، باز دوباره اتفاقی افتاده، تو قدم بعدی اومدن پستاندارا خیلی جدی رشد پیدا کردن و همزمان با این اتفاقاتی که طبیعت داشته روی موجودات زنده تاثیر میذاشته، ما خطاهای ژنتیکی هم داشتیم. مثل اینکه مویه یه سری از خرسا رنگدانه نداشته، سفید میشن خرس قطبی. مثل اینکه
لحاظ هورمونی اگر اشتباه نکنم یه سری از گرگا مشکل داشتن، دوچار ترس نمی شدن، برای همین اومدن کنار انسان‌ها شروع کردن زندگی کردن، سگ‌ها شکل گرفتن. اینها ما رو به نقطه‌ای رسونده که نیاکانمون که میمون‌ها بودند، به شکل میمون به بودن. شکل میمون‌ها بودند، با ذهن متفاوتی و تغییری که توی دستشون شکل گرفته بوده که یه شستی اومده بوده که حالا میتونستن به عنوان یک ابزار ازش استفاده کنن، چیزی رو دست بگیرن یا بلند کنن. باعث شده که ما بتونیم مسائل رو متنوع‌تر حل کنیم و یهویی بیفتیم جلو. دقیقاً. بخوام برات یه مثال مصداقی واقعی بزنم، ابزار سنگی‌ها. بله. اونا که ابزار نمی‌ساختن، اونا هم ابزار می‌ساختن. ببین ما از 3.5 میلیون سال پیش شواهد استفاده از هوموها ابزار ولی از 2 سنگی میلیون سالن. هوموها 2 میلیون سالن. یعنی پیش از هوموها ما اون گونه‌هایی که بهش میگیم حالا استرالوپیتکوس ها، بله، اینا که تو آفریقا بودن. خب چیکار می‌کردن؟ اونا مگه دانه‌خوار نبودن، ریشه‌خوار مگه نبودن؟ اینا لاشه‌خواری هم می‌کردند. یعنی اگر جایی مثلا به دستشون یک بقایای اسکلتی چیزی میرسیده، باید چیکار می‌کرده؟ باید یه حل مسئله می‌کرده. حل مسئله چی بوده؟ این خلاقیت میخوام بگم اینجا میاد به کمکش. خب اینا توانایی شکار نداشتن. مثلا جثه‌ای هم نداشتن. مثلا 1 متر قدشون بوده، 30 کیلو وزنشون بوده. و قبلا هم گفتم بیشتر هم شکار میشدن. یعنی مثلا تو سبد غذایی بودن. مثل شامپانزه که گهگداری اگه دستش برسه مثلا یه گوشتی هم بدش نمیاد بخوره، اینا هم اینطوری بودن. منتها خب شکار که نمیتونسته بکنه، باید میرفته سراغ چی؟ لاشه‌خواری. باید هم آخرین نفرا میرفتن دیگه. دقیقاً. بعد وای میستاده، مثلا اون شیرا یا کفتارا یا هر کسی که شکار کرده، شکار تموم شده، حالا میره بالا سر جسد. چی مونده از این جسد؟ یه سری گوشت باریکه که به استخونا چسبیده، مغز خود استخونه که ما بهش میگفتیم اون مغز قلم، و مغز توی جمجمه است که اون حیوان گوشتخوار نتونسته جمجمه رو بشکافه. چجوری ما باید به این برسیم، به این منابع پروتئینی که برامون مونده؟ یه راه حلی که در واقع به شدت خلاقانه است این بوده که من این قلوه سنگ رو ور میدارم، با یه قلوه دیگه بهش یه ضربه میزنم، میشه یه قلوه چی؟ لب تیز. این لب تیز این به درد این میخوره که من بزنم اون مغز استخونه رو بشکافم و برم از اون داخل اون پروتئینش رو بخورم. بزنم جمجمه رو بشکافم، باز بکنم و برم به اون پروتئین مغز برسم. یا با این لبه های این سنگایی که تولید شده لب پرا بیام گوشتا رو از روی استخون بتراشم. و ما همه اینا رو، بقایای اینا رو ما پیدا کردیم. دقیقاً داریم. استخون با کاتمارک برش خورده، استخون خورد شده، جمجمه شکافته شده. ببین اگر اون این خلاقیت رو نمی داشت، نمیتونست پروتئین لازم رو برای ارگانی فراهم بکنه به نام مغز که میدونیم 20% کالری بدن رو داره میسوزونه و خیلی اندام پرهزینه‌ایه. برای اینکه اندام پرهزینه رو بتونی نگهداری، باید بهش کالری برسونی. برای اینکه بهش کالری برسونی و زمانی هم که خودت شکارچی نیستی، باید خلاقیت به خرج بدی. و این خلاقیت رو ما برای اولین بار به صورت عملی و عینی توی ساخت قلوه‌های ابزار سنگی‌های 3.5 میلیون سال پیش می‌بینیم. و خیلی جالبه که بهت بگم رسماً این میشه شروع علم باستانشناسی در جهان. یعنی اولین باره که ما داریم بقایایی از فرهنگ یا ساخت ابزاری رو می‌بینیم از موجودی که الان خودش مثلا دیگه زندگی نمی‌کنه، ولی بقایای فرهنگی یا آنچه که از خودش ساخته رو به جای گذاشته و ما داریم کشفش می‌کنیم. لوسی مال این دقیقاً این لوسی یکی از کاندیداهاست. حالا اون قدمتش هولوش 3,380,000 سال یا 3.5 میلیون سال پیشه. دقیقاً یکی از کاندیداهایی که این ابزار رو ساخته همون استرالوپیتکوس آفارنزیس یا اسم مستعارش لوسی هستش. خیلی جالبه. چه اتفاقی میفته که ما کم کم شروع میکنیم ایستادن؟ ما قبل از این ایستاده بودیم. یعنی ما از 6.5 میلیون سال پیش شواهد اینو داریم که موجودات ایستاده روی 2 پا راه میرفتن، اون گروهی که بعداً به ما ختم شدن. که لوسی 3.5 میلیون سال پیش سر و کلش پیدا میشه، نزدیک 3 میلیون سال قبل از لوسی ایستادن روی 2 پا شروع شده بوده یا 2 پا راه رفتن که بهش میگن بایپدالیزم. سوال چرا اتفاق افتاده؟ پاسخ جهش‌های ژنتیکی.
چون شما باید لگنت جمع بشه، ستون مهرهات یه تغییراتی بکنه، نحوه اتصال استخوان ران به ساقط باید یه جوری باشه که این عمود بشه. بنابراین چراییش جهش ژنتیکی. چرا موند که الان ما داریم این کارو میکنیم؟ به خاطر اینکه سازگاری هایی رو فراهم کرد برای اون موجود، زیستش رو بهینه کرد. اولا میزان کالری که استفاده میکرده بدنش در مورد درگیر شدن ماهیچه ها کمتر شده، سطحی از بدن که در معرض تابش خورشید قرار میگرفته اومده بوده پایینتر. بعد ممکنه بپرسن که اگه اینجوریه چرا تمام چهارپاهایی که تو آفریقا هستن 2 پا نشدن؟ میدونی این سوالا رو خیلی میپرسن. یادمون نره این جهشه یک تصادفه، یعنی الگو نیست، دستور نیست که بگیم خیلی خب اینجوری راه رفتن خیلی خوبه، مثلا دستور داده بشه که شماها همتون اینجوری بشید. یا اگر به حالت فرضی یه گورخری رو در نظر بگیریم که درش جهشی رخ داده باشه که بتونه روی 2 پاش راه بره، چون به خاطر اینکه سم داره و مغز کوچیکی داره و هیچ بهینگی در برابر گورخرای دیگه براش ایجاد نمیکنه که هیچی، بدترم یعنی سختترم میدوه، راحتترم دیده میشه، زودترم شکار میشه. بنابراین اگرم یه زمانی نمیدونم n میلیون سال پیش این جهشه توی گورخرم رخ داده باشه، ما هرگز نخواهیم فهمید، چون اصلا به دردش نمیخورده، واقعا یک نقصان بوده. ولی برای اجداد ما نه. بنابراین از 6.5 میلیون سال پیش ما شواهدی رو داریم که روی 2 پاشون میتونستن راه برن و این 2 پا راه رفتن هم تاکید بکنم کتواک نبوده، یعنی خیلی دستا کماکان بلنده، بیشتر وقتش رو درخت سپری میکرده به خاطر که از دست حیوونا باید فرار میکرده. ولی این 2 پا راه رفتنه در کنار مغز بزرگ، در کنار دستهای گیرنده، یه ترکیب برنده رو درست کرد. من برام چرا این موضوع جذابیت داره؟ به خاطر اینکه فکر کنم همونطور که شما هم اشاره داشتید خلاقیت اکتسابی بوده دیگه. حتی حیوان‌های دیگه هم به عنوان گونه‌های موجودات زنده داشتن ازش استفاده می‌کردن برای به درجاتی. بله. انسانم وقتی شروع کرده رو پا ایستاده، دامنه دیدش گسترش پیدا کرده بوده، برای همین میتونسته خیلی چیزهای جدیدی هم ورودی داشته باشه. از اون مغزش هم نسبت به بقیه هوشش بالاتر رفته بوده، بزرگتر شده بوده، میتونسته خلاقیت رو بیشتر کنه. برای همین جالب بود برام، چون وقتی نگاه میکنی از زمانی که ایستاده شده انگار سرعت اتفاقات، سرعت تولید ابزارالات هم برای خودش افزایش پیدا کرده و خیلی سریع رفته سمت اینکه شکارچی بشه. آیا من درست احساس کردم که این روپا ایستادنه ما رو اصلا خلاق‌تر کرده؟ قطعاً نقش بی‌بدیلی داشته. من بخوام تکمیل بکنم حرف تو، اینجوری میگم که اگه این 2 پا ایستادن رخ نمیداد اصلا ما اینجا نبودیم. خلاص. کجا بودیم پا؟ نمیدونم. یعنی باید یه بازسازی کرد تصویر رو. اصلا این دوراهیه که یه ور اومد شد ما، یه ور اومد شد شامپانزه های امروزی در 8 میلیون سال پیش تقریبا رخ داده، این دوراهیه همین توانایی راه رفتن روی 2 پاست. اونی که تونست روی 2 پاش راه بره، یعنی اون جهش ژنتیکی درش رخ داد، اومد این طرف رفت، مثلا چه میدونم حالا به حالت عامیانه امروزی بخوایم بگیم خروجی ستاری شمال رو رفت، اون یکی رفت خروجی ستاری جنوب رو رفت، اون شد یه مسیر، این شد یه مسیر. بنابراین یکی آزادی رسید، یکی سعادت آباد. آره. این جا کلیدیه اینجاست و بعد پیامد این مغز بزرگه، دسته که از قبل آزاد شده بود. باز مغزمون بزرگتر میشه، هی بزرگ میشه. یعنی اصلا ما یه سری الگو داریم دیگه که از 6.5 میلیون سال پیش تا میرسیم دیگه مثلا به خودمون، یه سری الگوهایی داریم که کاملا یک روند رو به رشده. ایستادن نمیدونم. ببین ایستادنه باید رخ میداد، ارتباطشون 1 به 1 نیست. ایستادنه باید رخ میداد، در این لاین ایستاده ها مغز بزرگ شد. یعنی اون جهشه تو اونایی که پیشا پیش میتوانستن صاف را برن رخ داد، در اون یکیا که رفتن و شدن نهایتاً شامپانزه و بونوبو رخ نداد. چرا رخ نداد؟ جهش چرا نداره. این ترکیب برنده میخوام بگم اینجاست. این تصادفایی که با هم دیگه همزمان یا حالا بگیم تو این لاین رخ داده اینجاست. و نکته‌ای که بهش اشاره کردی خیلی نکته مهم و ظریفیه. گفتی به نظر میاد تو بازه زمانی خیلی کوتاهی. واقعا هم همینطوره. ببین ما از 6 میلیون سال پیش
تا الان ما این جور زمانها رو تو زیست شناسی و زمین شناسی اصلا جزء اون مثبت و منفی آخر در نظر میگیریم. اصلا عددی نیستن اینا، خیلی کوتاهن. اینکه تو از یک موجود انقدری با مغز 400 گرمی و یک قیافه میمون مانند ظرف 6 میلیون سال بری مریخ نورد درست بکنی، خیلی خیلی اتفاق عجیب و غریبیه، ولی رخ داده و از یه جایی به بعد ما چند جاش هم میبینیم که این رشده یهویی پیک میزنه. مثلا این مغزه هولوش 300-400 cc برای چقدر؟ برای نزدیک 3 میلیون سال. یعنی مغزه اینطور نیست که بگیم مدام داره رشد میکنه، نه، برای 3 میلیون سال ابزار خاصی هم درست نمیکرده تا میرسیم به هولوش مثلا 3.5 میلیون سال پیش که بازم مغزه 300-400 گرمه، ولی داره یه ابزارهایی درست میکنه، داره نشانه های خلاقیت خاصی داره از خودش بروز میده. بعد پیکه کجا میزنه؟ هولوش 2 میلیون سال پیش مغزه یهویی 2.5 برابر بزرگ میشه. چه اتفاقی افتاده؟ اونجا دیگه هومو یا انسان راست قامت ظاهر میشه، مغز بزرگ میشه. حالا سوال اینه، اینجا شکارچی شده بود؟ اینجا دیگه داره شکارچی میشه. یعنی ممکنه خوراکش تأثیر مستقیم گذاشته باشه؟ 100% خوراکه داره متریالی رو تولید میکنه، منتها یادمون نره خوراک منجر به جهش نمیشه. ولی جهش میاد، بعد جهش میاد این توانایی رو به تو میده که چیکار بکنی. جهش میاد مغز رو بزرگ میکنه. حالا این یه توضیح کوتاه بدم. خیلی ممکنه که براشون سخت باشه باورش که آقا مغز یه ارگان خیلی پیچیده است. یعنی چی که مثلا تق تق جهش زده و این بزرگ شده؟ الان تو ژنتیک ما میدونیم که چند تا جهش تو یک سری نواحی خاصی از کدینگ مغز اگه رخ بده، واقعا اندازه مغز به صورت خیلی مشهودی بزرگ میشه و شبکه‌های نورونیش کاملا متفاوت میشه. مغز بزرگ شد. اگه نتونی این مغز بزرگ رو ازش استفاده بکنی درست، اتفاقا میشه یک صفت ناسازگار کننده، چون مغز بزرگ تو خیلی کالری میسوزونه. گفتم دیگه 20% کالری مورد نیازی که تو بدنت داره میگیری میره برای مغز. اتفاقا در شروعش یه صفت به شدت ناسازگار کننده است، چون تو زندگیت اونجوری خیلی راحت تر بود که با یه مغز کوچیک یه جمع‌آوری انجام بدی، دانه و میوه و حشرات و اینا رو بخوری و هیچ دردسری هم نداشته باشی که بخوای مدام دنبال پروتئین و گوشت بگردی. اگه این خلاقیت به کمکش نمی اومد تو انسان راست قامت، اصلا حذف میشد به خاطر مغز بزرگ. یعنی مغز بزرگ میومد اینو میکوبیدش زمین. این میاد با این مغز بزرگش چیکار میکنه؟ استراتژی های خلاقانه ای رو طراحی میکنه برای شکار کردن. مثل چی؟ یه نوع شکاری رو طراحی میکنه به نام persistent hunting یا شکار مستمر. بدن دیگه قشنگ بلند قامته، صافه، موهاشو از دست داده، تعرق میکنه و این مطالعات نشون میده میتونسته 5 ساعت و نیم توی گرمای آفریقا راه بره قبل از اینکه آب بدنشو از دست بده به طور کامل. ما بهش میگیم دهیدراته شدن. ماها خیلی زمان کمتری رو میتونیم تاب بیاریم تو آفتاب بدون آب خوردن راه بریم. مثلا ماهایی که ما ایرانی‌ها احتمالاً مثلا 2-3 ساعت بتونیم. همین الانم سیاه‌پوستان آفریقایی رکورددار دوهای استقامتن به خاطر توانایی ژنتیکی که در راهپیمایی‌های طولانی مدت دارن و بدنشون دیرتر از ما دهیدراته میشه یا آبشو از دست میده. این ارثیه که ما از انسان راست قامت بردیم. حالا از این چه استفاده می‌کرده؟ ساعتها به دنبال شکار خودش میرفته تا در نهایت شکار دیگه از نفس میافتاده و اینا میرفتن بالا سرش و قصابیش میکردن. ممکنه در نگاه اول باورپذیر دنبالش میکرد. دنبالش نه که بدوه. نه میدونم، یعنی میرفته. مثلا فرایند شکارش در لحظه نبوده نه، که کشته نه، بشه. نه. 5 ساعت 6 ساعت، یه روز 2 روز دنبالش میرفته. خب یه قبیله هنوز فکر میکنم تو آفریقا هنوز این مدلی هستن. بله هادزاها هنوز این دوری شکار میکنن. توی شمال آفریقای جنوبی، جنوب نیجریه، اینا قبایلی هستن که اصلا میگم برخیا میپرسن تو از کجا اینا رو میگی، انگار که مثلا مگه بودی اون موقع. ما هم شواهد آناتومیکی براش داریم و هم شواهد قومشناسی داریم. میاد با یک ریتم ثابت دنبال اون حیوان حرکت میکنه. باورپذیریش اینجا برای ما سخته که خب ما عموما تو فیلم‌ها دیدیم یه غزالی وقتی مثلا یه شکارچی رو می‌بینی یه استارت خیلی سریع میزنه و تو به خودت بیای اصلا دیگه دیده نمیشه.
منتها این ردزنی بلد بوده، به دنبال رد این حرکت میکرده. غزاله ممکنه که مثلا 5 دقیقه بتونه خیلی سریع بدوه، ولی باید وایس نفس بگیره و این 2 مرتبه بهش میرسیده. 2 مرتبه اون میدویده، این 2 مرتبه بهش میرسه، تا اینکه بالاخره اون دیگه از نفس میافتاده و اینا میرن بالا سرش و قصابیش میکردن و با این خلاقیت بود که تونستن خرج این مغز بزرگو در بیارن. حالا یه نکته جالبی، من چون سالها پیش یه مستند از این قوم دیده بودم، ماجرای یه پدری بود که پسر بچه خودش رو میخواست این مهارت شکار کردن رو بهش آموزش بده و این گروه تصویر برداری اصلا زبان اینها رو متوجه نمی شدن. یعنی همه چیز بیسیک ترین و اولیه ترین حالت ممکن، مدل ارتباط برقرار کردنشون با دست بود و اصلا خیلی چیز عجیب غریب بود. یکی باز از خلاقانه ترین مسئله هایی که باهاش مواجه بودم برگردوندن شکار به قبیله بود که باز نشون میداد که اینا چه استراتژی رو دارن برای خودشون پیش میبرن که بتونن اون 3-4 روز فاصله‌ای که از قبیله دارن رو این بار با یه بار سنگینی جبران بکنن. آره، و تازه نکته هم این بود چون هیچی ورودی نداشتن، نه آب نه غذا، انرژیشون کامل تحلیل رفته بود و خون خود حیوان رو مثلا میخوردن برای اینکه انرژی به دست بیارن بتونن حملش کنن. خیلی جالب بود. و یه عالمه ببین توانایی حل مسئله دیگه هم باید داشته باشی تو این محیط که زندگی میکنی. باید بدونی از کدوم ریشه ها میتونی آب به دست بیاری. اینا این کار رو انجام میدن، یعنی زمینو میکنن، ریشه های درخت‌ها رو در میارن، میچلوننش و ازش آبش رو استفاده میکنن. یه توانایی دیگه که بازم به خلاقیت برمیگرده اینه که از همه مهمتر تو اولا باید بتونی رد اون حیوان رو بزنی و بعد باید رد برگشت خودت هم باید بلد باشی. یعنی باید اون لندمارک ها یا اون شواهد محیطی رو انقدر خوب بلد باشی که بتونی 2 مرتبه برگردی. حتی یه نوع دیگه ای شکار هم اینا انجام میدادن به احتمال خیلی زیاد، چون اینم ما شواهد قوم باستان شناسی یا قوم شناسیشو داریم. وای میستادن پلنگه یا شیرا یا کفتارا شکار میکردن، بعد با سنگ و چوب و اینا حمله میکردن و شکار از دستشون در میآوردن. اینا دیگه بزرگتر بودن از اون استرالوپیتکوس ها. توانایی کار گروهی خیلی بهتری داشتن. هر چقدر توانایی کار گروهی بهتری داشته باشی، اون ایده های خلاقانه رو میتونی تنوع بیشتری هم بهش ببخشی. ما کی داریم قومی زندگی میکنیم، قبیله‌ای زندگی میکنیم، یا بخوایم بگیم گروهی زندگی میکنیم. ما همیشه گروهی زندگی میکردیم. همیشه. یعنی ما وقتی شامپانزه ها گروهی هن، یعنی ما از زمانی که از شامپانزه ها جدا شدیم هم گروهی بودیم. به ما اصلا میگن نخستی های اجتماعی. نخستی غیر اجتماعی هم داریم، تک و توک، مثل اورانگوتان منفرد زندگی میکنه. ولی ما شامپانزه ها، بونوبو ها، گوریل ها، ما هممون اساساً در اجتماع یا در گروه معنی پیدا میکنیم. منتها سایز این گروه با بزرگ شدن مغز و با پیچیده تر شدن توانایی های ارتباطیمون، سایز دستمون هم داره هی بزرگتر و بزرگتر میشه. میتونیم همدیگر رو توی سایزهای بزرگتر مدیریت کنیم، میتونیم یا همدیگر رو تحمل کنیم، هم تحمل بکنیم، هم با همدیگه ارتباط داشته باشیم، هم با همدیگه همبسته و به طرز انعطاف پذیری ما میتونیم در ابعاد بزرگ با هم کار کنیم. این یک توانایی یگانه است که ما داریم. برخلاف اینکه مورچه ها میتونن چند صد هزار نفر با هم دیگه کار بکنن، انعطاف پذیر نیست کارشون. برای همین هر کسی وظایفش معلومه، سرباز دقیقاً و یک کار یا 2 کار انجام میده. بله. ما میتونیم بی نهایت کارو با صدها هزار نفر انجام بدیم. کی داریم اینطوری؟ ما از اول که در دسته های مثلا کوچیک بودیم، دسته های مثلا 40-50 نفره برای صدها هزار سال، از هول و هوش در 12,000 سال پیش که دیگه کشاورز شدیم و دامپرور شدیم، دیگه دسته هامون بزرگ شد چند صد نفر که بهش میگن قبایل اولیه، و بعد دیگه میافتی تو لوپ این که غذا بیشتر داری، اگه بزرگتر باشی غذا بیشتر تولید میکنی، غذا که بیشتر تولید میکنی بزرگتر میشی. این چرخه منجر به این شد که بشیم چندین هزار نفر، چند ده هزار نفر، چند صد هزار نفر. منتها نکته اینجاست که چجوری ممکنه چند صد هزار نفر بتونن با هم همکاری بکنن؟ تو که نمیتونی چند صد هزار نفر باهاشون یک به یک بشینی مثلا قانعشون بکنی. که اگر اشتباه نکنم ظرفیت
مغزمون به صورتیه که هر انسان، تازه انسان امروزی، میتونه 150 تا ارتباط رو آره. مدیریت این کنه. همون عدد معروف است که حراری هم بهش اشاره میکنه. تو میتونی با 150 نفر یک به یک مثلا چیز باشی، حال و احوال و بله. چطوری و قشنگ میشناسم تو اینا. این توانایی که با چندین هزار نفر بخوای کار بکنی برمیگرده به یک قدرت نماد پردازی مغز ما و بازم جزو خلاقیت هاست که خلاقیت نرمه، یعنی در شکل ساخت چیزی نیست، در شکل ساخت داستان مشترکه. یه ذره قبل‌ترم به ارتباط اشاره کردید، گفتید ارتباط بیشتر برقرار کنید. دقیقاً. خب. یعنی توانایی نمادین تولید آواهای پیچیده‌تر در انسان راستقامت. اینا قطعاً آواهای پیچیده معنیداری تولید می‌کردن، چون باید یاد می‌گرفتن، چون باید با همدیگه کار می‌کردن، با هم می‌رفتن شکار، به همدیگه یاد می‌دادن چطور ابزار سنگی درست بکنیم، از کجا به کجا بریم. به هم بنابراین یاد میدادن. بله قطعاً به هم یاد این مدل می‌دادن. نبوده یه گروهی بینشون مثلا ابزارا رو ابداً. نه خب، نه بیایم بگیم نقطه اولیه، ابزارا رو اتفاقی احتمالاً میساختن. ابزاری اگه که اتفاقی باشه ساختنی پیدا بعد چی بگی مثلا؟ ابزاری که انسان راستقامت میساخته اصلا کسی نمیتونه اتفاقی درستش بکنه. کاملا یک شکل بهش میگن تبردستی های آشولی، یک شکل بادامی شکل کاملا متقارنه مثل دست من که از تراش دادن یک قلوه سنگ بیضی به صورت کاملا منظم درست میشده. یعنی از توی این قلوه تقارن سنگ داره کامل؟ کاملا تقارن داره. یعنی یه درجه هم مسئله رو پیچیده‌ترش میکنه، هم ابزارش بوده و هم زیبا بوده. چقدر عجیب. خیلی عجیب. چون داریم در مورد 1,500,000 سال پیش. و این چیزی من اینو به شما نشون بدم، شما بی تردید میگید که معلومه که این کار دست یک انسانه دیگه، اصلا طبیعت نمیتونه همچین چیزی رو درست بکنه و اصلا تصادفی نمیتونه درستش کرده باشه. چطوری بوده؟ میدونید الان مثلا میایم میخوایم یه چیزی رو طراحی کنیم، بلوپرینتش رو میایم 2000 بار اسکیس میزنیم، پاک میکنیم، خط میزنیم. اینم همینطوره. ببین ما تکامل این ابزارا هم توی بافت باستانشناسی میبینیم. از همون قلوه لب‌پر شده آرام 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 لب‌پرهای بیشتری شده، از جاهای بیشتریش زده، تیزترش کرده، شکیلترش کرده. یه عالمه رو داریم از این تبردستی‌ها که نصفش رو درست کرده، نصفش نیست، نصفش در نیامده و میاد در یک بازه زمانی چند صد هزار ساله میرسه به این تقارن شگفت‌انگیز و بسیار زیبا و کاربردی. خوش دست نوکش سوراخ میکنه، بغلش میبره، با پایینش میکوبیده و با خودش حملش میکرده. یه ابزاره که 4-5 کاربری مختلف رو داشته براش. من تو خداحافظ آفریقا به شوخی همیشه بهش میگم چاقو سوئیسی. پس ما چند تا پارامتر داریم. یکی جهش‌های اتفاقی که داشته رخ میداده که منجر به بزرگ شدن مغز شده، ایستادنمون، از اون طرف گروهی زندگی کردنمون و ارتباط و ابزار در کنار اونها داره کمک میکنه برای اینکه ما خلاق‌تر باشیم. کارکردش چجوری بوده؟ چطوری این ارتباط بیشتر کمک میکرده که ما خروجی‌های خلاقانه بیشتری داشته باشیم؟ ببین مهمترین نکته ارتباط اینه که یاددهیه. هم یاد بدی هم یاد بگیری. زبان شکل گرفته تو اون تاریخ. بله. دیگه ما از 2 میلیون سال پیش تقریبا حدسای هوشمندانه‌ای میزنیم که اینا با همدیگه واژه تبادل میکردند. ممکنه که نمیتونستند که صرف زمانی بکنن و جملات پیچیده‌ای بگن، ولی منظورشون رو میتونستن به هم انتقال بدن. ما داریم با یک مغز 900 سی سی صحبت میکنیم در برابر مغز خودمون که 1450 سی سیه. یعنی تقریبا به 2/3 حجم مغزی ما رسیده بودن و پیچیدگی نواحی مغزیشون نشون میده که اینا این توانایی رو داشتن. تو یه خلاقی، فرض کن تو توی اون دسته‌ای که داری زندگی میکنی 20 نفر هم هستی، یه خلاقیتی داری و مثلا میتونی بهتر ابزار درست بکنی، یا مثلا توانایی حل مسئله بهتری داری. اگر تو نتونی اینو منتقلش بکنی، این با خودت تموم میشه و این منتقل شده که کماکان ما اینو به ارث بردیم. چی جوری منتقل شده؟ این باید با کلام منتقل شده باشه. بنابراین اون کارت صدایی که حالا من به حالت تناظر 1 به 1 با چیزای کامپیوتری میگم که بهتر قابل فهم باشه، اون کارت صدای ارتقا یافته‌اش بهش این اجازه رو داده که حالا بیاد به کسای دیگه هم
این توانایی رو منتقل بکنه و این توانایی انتقال اطلاعات از نسلی به نسل دیگه است که برگ برنده ما انسان هاست. شامپانزه ها نمیتونن این کارو بکنن. به همین خاطره که مدام باید ریست بشن و دوباره از اول باید یه کاری رو انجام بدن. یعنی چی؟ یعنی باید اون شامپانزه کوچولوه بشینه جلوی مادرش، ببینه که اون با چه سنگی داره گردو رو میشکنه، خودش چند دفعه سعی و خطا میکنه، سنگ بزرگ میزنه، گردو رو له میکنه، سنگ کوچیک میزنه، نمیشه، تا بالاخره به این میرسه که این درست شد. خب ولی تو در شامپانزه ها نمیبینی که یه شامپانزه نشسته باشه، 50 تا شامپانزه هم کنارش مثلا رو زمین نشسته باشن و در حال انجام این کار باشه و اونا اینو یاد بگیرن، برن به بقیه بگن. این اتفاق درشون چون نمیتونه رخ بده، به خاطر اون توانش مغزی که ندارن، به خاطر اینکه کلام ندارن، به همین خاطر اینا نمیتونن اون تجربه زیستی رو منتقلش بکنن. یکی از برگ برنده های اساسی ما توانایی انتقال خلاقیتمونه. یعنی ما خلاقیتمون رو از نسلی به نسل دیگه انتقال دادیم و اینم تجمعی انتقال پیدا کرده. نگاه بکنی هی انباشته میشه رو هم دیگه. یعنی این نسل به اون یکی داده، اون یکی یه مودیفیکیشن هم زده روش، یه درجه بردتش اونورتر، دوباره منتقل کرده به اون یکی هم آورده خلاقیت‌های خودش رو گذاشته روش و این سیر رو داری می‌بینی دیگه. همین سیره که ما رو به اینجا رسونده. پس اگر این کلام نباشه، اون زیست گروهیه برای انتقال دانش به درد نخواهد خورد. حالا یه نکته جالبی هم الان نظر منو جلب کرد به خودش. این خلاقیت تو هر کدوم از این مؤلفه ها هم داشته تکرار می شده. می اومده ابزار ساختن رو آموزش میداده، در طول زمان ابزاره هی به روز می شده تا می رسیده به اون چاقو سوئیسیه. دقیقاً. خود ارتباط برقرار کردنه هی داشته تکامل پیدا می کرده تا می رسیده به جایی که دیگه مثل من و شما نشستیم داریم با هم زبان مشترک داریم صحبت میکنیم و در این لحظه صدها زبان دیگه زنده دنیا هم هست که آدم ها دارن به عنوان وسیله ارتباطی ازش استفاده میکنن. توی استراتژی ها هم فکر میکنم این اتفاق افتاده. 100%. چون اون خلاقیت هم توی مدل شکار کردنه و مدل ارتباط برقرار کردن. یکی از مؤلفه‌هایی که امروز وقتی ما داریم به خلاقیت نگاه میکنیم بازیگوشیه. توی اون انسان اولیه بازیگوشی نقشی داشته یا نه؟ 100% داشته. ما تو پسرعموی خیلی دورمون شامپانزه ها میبینیم که این بازیگوشی چقدر مهمه و وجود داره. بنابراین میتونیم بگیم که تمام اون اجداد قبلی ما که مغزهای بزرگتری از شامپانزه ها هم داشتن هم این بازیگوشی وجود داشته. بازیگوشی در واقع خودش نوعی از لرنینگ و یادگیریه. شما در خلال بازی کردنه هستش که بسیاری از چیزها رو یاد میگیری، مسئله ها رو حل میکنی. همین الان هم بچه های ما رو مثلا خیلی ها تأکید دارن که بهشون چیز بدین، از این پازلای کوچولو بدین که حل بکنه. چرا این مهمه؟ توی بچه کوچیک که هنوز اون سیناپسای مغزیش کامل شکل نگرفته، تو اینو به هر سمتی سوقش بدی، اون سیناپس دهی بین نورون ها هم در همون جهت شکل میگیرن. بنابراین اگر تو بچه تو به شکل بازی با حل مسئله ببری جلوش، اساساً توانش مغزیش هم ستاپ میشه برای حل مسئله. حالا حل مسئله موقع اینه که یه مثلث رو ببره مثلا بذاره سر جاش تو این بازی‌های بچه‌ها، یا یاد بگیره که مثلا دایره رو بذاره اونجا یا این دوتا رو از کدوم سمت بذاره رو هم دیگه در این حد، تا میرسه به این که آقا نمیدونم فضاپیمای فلان میخواد بره فلان جا، این چجوری من اینو حلش بکنم. همه اینا یک الگوی واحد دارن. یعنی اون سیناپس دهی درون مغز که توی دوران 0 تا 5 سالگی داره شکل میگیره، داره تو چه جهتی داره برنامه ریزی میشه. اگه بازیایی که داره میکنه بازیای حل مسئله‌ای باشه، مغزش هم در بزرگسالی هم میتونه بهتر مسائل پیچیده رو حل بکنه. خود بازی‌ها حتی اگرم انقدر دیزاین شدم نباشن، یعنی لزوما نمیخواد این شکلی باشه، خود اون قواعد و قوانین ساده‌ای که یه بازی کردن داره هم داره مغز رو بهش جهت دهی میکنه. یعنی اینکه ببین مثلا تو یاد میگیری به عنوان یه بچه کوچیک که تو بازی کسی رو بهش صدمه نزنی یا مثلا محکم یکی رو نزنی.
چون دیگه باید بازی نمیکنن. خب من انسان به این دانش رسیدم، به این حتی آگاهی تو طول رسیدم. گرگام این اینجوری هستش، یعنی انقدر این بنیادیه. طول گرگایی که سفت بقیه طول گرگا رو گاز میگیرن دیگه بقیه باشون بازی نمیکنن، ترد میشن. طرد یعنی میشه. آره. چقدر عجیب. یاد میگیره که موقع بازی کردن باید یه سری قواعد و قوانین رو رعایت بکنی. ببین بازی کردنهای ما یه جورایی تمرینهای ساده شده زندگی بزرگسالیمونه خیلیاش. یعنی دخترها رو نگاه بکنی مثلا مهمونی بازی میکنن و خاله بازی و از بچه دارن پرستاری میکنن و اینا. این به دلیل نگاه کردن مثلا مادره نیست؟ هم به اون دلیل هستش طبیعتاً و هم به این که این بازی که داره انجام میده خودش یه تمرینی هستش برای اینکه تو بزرگسالی هم بتونه یه سری قواعد و قوانین و اصول رو در شکل خیلی ساده شده یاد بگیره. خب یه اشاره‌ای داشتید که پسر عموهای ما هم داشتن این شیطنته رو به خرج میدادن. اونا برای چی این کارو میکردن؟ اصلا جزو پکیج زیستی تمام نخستی هاست و اونایی که یعنی اونا هم مغز داشتن خودشون رو برای بزرگسالی آماده میکردن؟ اونا هم دارن با نگاه کردن به پیرامونشون، به والدینشون سعی میکنن یه کارایی رو انجام بدن در شکل بازی که ادای اونا رو دارن در میارن. مثلا میمونهای خیلی ساده‌ای وجود دارن از ماکاک ها که بچه میمونه کوچولوه که دختره میره بچه یک میمون دیگر رو که تازه متولد شده رو ازش میگیره که شیر بهش بده؟ نه شیر که نمیتونه بده، بغلش کنه و بعضی وقتا میتونه این کار انجام بده، بعضی وقتا نمیتونه. و اون مادرم داره خیلی با دقت نگاش میکنه که مثلا این موقع آسیب نزنه به بچه. یعنی دقیقاً داره میبینه که اون داره از این بچه مراقبت میکنه، اینم میخواد ادای اونو در بیاره که این کارو بکنه. یا مثلا بچه میمونای دیگه میبینن که مثلا بزرگترا دارن چیکار میکنن، میبینن بزرگترا بر اساس اون سلسله مراتبی که تو گروه دارن همدیگر رو میجورن. این یک روش نشون دادن دوستی توی نخستی هست، جوریدن همدیگه، شپش پیدا کردن. آره. آره. این نشونه دوستیه؟ این نشونه دوستیه و نشون دهنده جایگاه توئه. اونی که میاد یکی دیگر رو میجوره جایگاهش پایین تره و داره به اون یکی کد میده که من چیزم، من به جایگاه کوچیکتم. آره. چقدر جالب. من به جایگاه هم واقفم و من دوست تو هم. من مثلا دقیقاً روی سلسله مراتب این کارو میکنن. بچه هم همین کارو میکنن تو بازی کردنشون. یعنی اون بچه میمون ها هم بر اساس اون سلسله مراتبی که دارن همدیگه رو میشینن میجورن و به همدیگه نشون میدن که ما نسبت به همدیگه چطور هستیم. چرا راه دور بریم؟ بچگی خودمون، بازیایی که خودمون میکردیم، حالا چه پسر چه دختر فرقی نمیکنه. عموما اگه نگاه بکنی توی اون بازیایی که ما میکردیم یه نفر بود که خیلی دوست داشت که مثلا رئیس اون بازیه باشه. بله. حالا نمیدونم تفنگ بازی بود، هر چی که بود. و سر این جایگاه ریاست بین یکی دو نفر دعوا بود. درسته؟ یه عده‌ای بودن که اصلا وارد این دعوای نمی‌شدن، یعنی یکم فاصله داشتن. چند نفرم که اصلا دیگه محلی از اعراب نداشتن، یعنی اصلا کاملا خودشون واقف بودن که ته صفن. این واقعا همون سلسله مراتب اجتماعی که ما وقتی بزرگ میشیم هم همین شکلی میشیم. یه عده میشن آدمای آلفا که اصلا لیدرن، جلو میرن. یه عده دیگه‌ای وسط الحالن و منتظرن ببینن کی آلفا میشه، رقابت ندارن آنچنان. یه عده دیگه هم مثلا کاملا واقفن که اصلا ما خود در این میان نیستیم. بنابراین این جایگاه رقابتی هم از زمانی که ما داریم بازی میکنیم هم به نوعی داریم همینو تمرینش میکنیم. عموما هم نگاه بکنی میبینی همینایی که تو بچگی سردستن و نمیدونم تعیین کنندن تو بزرگسالی هم حالا تو مشاغل مختلف همین سیستم رو میبرن جلو. چقدر جالبه. اشاراتی داشتید، مثال دخترای مثلا شامپانزه تو بچگی میرن یه بچه‌ای که تازه به دنیا آمده رو بغل میکنن، یه عده دیگه‌ای که ضعیف‌تر بودن میرفتن میجوریدن تا نشون بدن که ما میدونیم جایگاهمون پایین‌تره. اینا یا ارتباطی با اون نیاز به بقا داره؟ 100%. آیا میتونیم بگیم این نیاز به بقا خودش یکی از پارامترهایی بوده که داشته ما رو کمک میکرده برای اینکه خلاق‌تر باشیم؟ اصلا ببین بذارم برات اینو سادهش بکنم. همه این سیرکی که داری میبینی همش پیرامون بقاست. راست میگی، ابزاره رو داشته درست میکرده که بتونه غذای بیشتر برسونه. ممکنه ما در لحظه بهش آگاه نباشیم، ولی الان که من و شما داریم با هم صحبت میکنیم دیگه علم ما به حدی رسیده که پشت داستان رو میدونیم.
ما از نظر انسانشناسی و از نظر زیستی میدونیم که ببین تمام این سیرک به خاطر بقاست. خب پس این پاسخ مختصر و مفیدش. حالا چطور این مکانیسم بقا چطور داره با این رفتارها در واقع حفظ میشه؟ بقا در اجتماع معنی میداده برای این حیوانات، مخصوصا اجداد ما. گفتم دیگه ما نخستی اجتماعی هستیم. الان ممکنه تو بگی خب ببین من میتونم خیلی هم حالا به اجتماع کاری نداشته باشم، اصلا دلم هم نمیخواد تو اجتماع باشم، خودم دارم برای خودم مثلا زندگیمو میکنم، به هیچ کسم کاری ندارم. این به این خاطره که ما داریم با بستره پیرامونی امروزمون داریم شرایطو میسنجیم، در صورتی که ما برای صدها هزار سال اینطور بوده شرایط پیرامونیمون که اگر من از اون دسته 30-40 نفره بیفتم بیرون، شب به صبحم نمیکشه. یعنی بیرون انواع اقسام موجودات وایستادن تا خدمت من برسن. پس اصلا این کسانی توی طبیعت، توی اجداد ما انتخاب شدن، بقا پیدا کردن و نسلشون به ما رسیده که چیکار بکنن؟ که توی اجتماع و تو دسته بتونن زندگی بکنن. چون میافتادی بیرون طرد میشدی. پس ما نواده های کی هستیم؟ نواده های اونایی که نمیخواستن بیافتن بیرون. برای اینکه نیافتی بیرون باید یک سری قواعد و اصولی رو توی هر گروهی رعایت بکنی. این رمز اینه که از گروه نیافتی بیرون. مثل همون آسیب نرسوندن، مثل آسیب نرسوندن، مثل اینکه به یکی که از خودت قوی تره بری سراغش و دور و برش بمونی. یک سری کدهای رعایت بکنی. اگر دیگران رو بی دلیل آزار و اذیت بهشون برسونی میندازنت بیرون. اگر چیزی که مال خودت نیست و بخوای بری از این و اون بگیری و مالکیت که معنی نداره. مالکیت معنی نداره، ولی به هر صورت همون چیزایی که خودت داری، اون یه تیکه سنگی هم که مال خودته، اگه یکی بیاد به زور ازت بگیره دسته اینو ممکنه تاب نیاره. میتینگ چی؟ میتینگ حالا نکته خیلی چیزیه دیگه، طول و درازیه که بگیم کی چطور، ولی از خب نه منظورم اینه که مثلا یکی از یکی خوشش اومده تو بری، باز دوباره ممکن باز بوده دوباره شما با هم دیگه سرشاخ میشین 100%. باز دوباره با هم دیگه سرشاخ میشین. در مورد نیاکانمون صحبت کنیم دیگه. بله، چیزایی که جهانی یعنی غیرت مثلا داشتن تا حدودی به خاطر تستوسترون. آره ببین به خاطر تستوسترونه مردها خیلی شیر کردن و بر نمیتابیدن به خاطر اون میزان تستوسترونی که داشتن. خیلی وقتا میپرسن که نمیدونم ما تک همسریم، چند همسریم، یا اجدادمون چطور بودن. انسانشناسا میگن ما به طور کلی چه زن چه مرد تک همسر خیانتکاریم. ولی جالب، چند همسری رسمی ما از زمانی شروع شده که به قول امروزی‌ها شلوارمون شده دوتا و اون آغاز کشاورزیه. توی بافت شکارورز گردآوری که همه هرچی جمع می‌کردن و بعد می‌ریختن وسط با هم دیگه می‌خوردن، مازاد غذایی وجود نداشته که شما بتونی مثلا شکم 2-3 نفرم سیر بکنی. ولی تو کشاورزی دامپروری به بعد دیگه این مازاده به وجود اومده. برگردیم به این داستان گروه و بقا. قبلش من یه سوالی بپرسم چه جالب شد برام. یه دوره‌ای رئیس قبیله خانوما بودن به خاطر اینکه مردا وظیفه‌شون پیدا کردن. نه لزوما، نه این یه انگاره‌ایه که خیلی به قول معروف اشتباه رایج شده. خب درستش چیه؟ چون من خودم فکر می‌کردم این درسته. چون من یه کتابی اگر اشتباه نکنم 10-12 سال پیش خونده بودم که داشتش در مورد این صحبت می‌کرد که اصلا قدرت دست خانوم‌ها بوده و بعد اون ماجرای مرد سالاری اتفاق می‌افتاده، چون اصلا نمیتونستن روی مرد حسابی باز کنن. صرفاً اگر هم اتفاقی می‌افتاده نگاه می‌کردن این مرد الان اومده توی قبیله، کدوم یکی از زنها میتونه تولید داشته باشه، میرفتن اتفاق میافتاده و فردا صبح مرد میرفته نمیدونستن برمیگرده. درستش پس چیه؟ تبلیغ کتاب میتونم بکنم؟ 100% باز خوشحالی ما خواهد بود. ببین یک کتابی هست من و همکارم خانم دکتر نظیف نوشتیم که اصلا رساله دکتری خود خانم دکتر هم هست، به نام زن و جنسیت در پیش از تاریخ. نشر ندای تاریخ هم چاپ کرده. اونجا ما اینو واکاوی میکنیم که آقا این انگارهه چقدر میتونسته با شواهد باستانشناسی و انسانشناسی و زیستی که داریم چقدر میتونه درست بوده باشه. حالا من برای توضیح میدم که تصویری که فعلا توی ذهن در واقع اون قاطبه جامعه انسانشناسی هست در مورد اجدادمون چه چیزی میتونسته به واقعیت بیشتر نزدیک باشه. این نقش ها چطور بوده؟ مثلا ما داریم در مورد 50,000 سال 40,000 سال پیش صحبت میکنیم.
یه دسته انسانی 30-40 نفر است که خویشاوندان درجه 1 و 2 و 3 همدیگه هم هستن. اینا چیکار میکنن؟ اینا معیشتشون چیه؟ شکار، گردآوری. بله. چی رو گردآوری میکنن؟ دانه و میوه و ریشه و حشرات و حیوانای کوچیک و میرن هم شکاری که حالا تضمین آنچنانی نداره. حتی تضمینی هم نیست که زنده برگرده. بنابراین اون چیزی که بیشینه سبد غذایی تو رو داره تشکیل میده که میتونی روش حساب خوبی باز بکنی، جمع‌آوری نیاز به زور بازو و اینجور چیزا نداره. هم زنانه است، هم مردانه و اتفاقاً میتونه خیلی بیشتر کار زنها و کودکان هم باشه. در غیاب حالا اون مردها یا زنهای جوانی که رفتن شکار. تقسیم کاری آنچنانی بر اساس جنسیت بینشون نیست. هم مردهای جوان و هم زنهای جوان با هم دیگه میرفتن شکار، ممکن بوده چند روز طول بکشه، و هم مردها و زنان سالخورده تر و کوچیکتر، بچه کوچیکام، دوروبر کمپشون در حال چی بودن؟ گردآوری بودن. ولی قسمت می‌کردن، می‌آوردن، هر چی رو می‌آوردن می‌ریختن وسط. یعنی اصلا اشتراکی کامل بوده. در تناقض با اون مسئله نیست که اون کسی که میومده مال دیگری رو برمی‌داشته از قبیله اخراج می‌شده؟ نه دیگه، ببین تو اگر قسمت نکنی آنچه که به دست آوردی از قبیله طرد میشی. تو ممکنه رفته باشی مثلا چه میدونم یک عسل خیلی خوبی پیدا کرده باشی. مالکیت شخصی با مالکیت عمومی تعریف شده بوده تو ذهنشون. بله. چقدر عجیب و جالب. آره ببین تو رفتی مثلا توی گشت و گذارت به یه عسل رسیدی، میری وسط میذاری برای همه. خودت ممکنه یه سنگ خوشگل پیدا کرده باشی مال خودت باشه. دلت چی میخواد در مورد اون عسله؟ کلیشو بشینم بخورم دیگه. دقیقاً. ولی نمیتونی این کارو بکنی. یا همونجا میخوریش که این ولع ما به شیرینی و قندم از همونجا داره میاد. هنوزم دیدی با اینکه یخچال داریم و میدونیم شیرینیه میتونه چندین روز بمونه، اگه ولمون بکنن میریم قال بستنی رو میکنیم. این ربطی به شکر صنعتی و تأثیری که روی مغز میذاره نه، این برمیگرده به اینکه قند به این شکل برای مغز ما چیز خیلی جذابی از اول بوده و خیلی نایاب بوده. و این ولعی که ما میخوایم بخوریم تموم شه، با اینکه الان دیگه میتونیم کم بخوریم، تموم نمیشه و حق اگر هم تموم شد میتونیم بریم باز بخریم. بازم اون همون مغز کهنه است که داره بهت پالس میده که بخور تمومش کن. اون بعد میریخته وسط. خب برگردیم به این تفکیک جنسیتیه که حالا ببینیم نقش زن و مرد چطور بوده. حالا کی رئیس میشده؟ رئیس کی بوده؟ میتونسته هم یک زن سالخورده باشه، هم یه مرد سالخورده، یا یک مرد جوان، زن جوان. هر کسی که میتونسته بهتر مسیرهای شکار رو برای گروه پیدا بکنه، تجربه بیشتری داشته، قبلا اومده بوده اینجا آقا آب کجاست، ابزارسنگی خوب از کجا میتونیم به دست بیاریم. کسی که دانش محیطی بالاتری داشته طبیعتاً از اون میومدن و دنبالش را میافتادن. ضمن اینکه پوزیشنش گارانتی هم نداشته. ما این از کجا میدونیم؟ قبایل دسته‌ای که همین الان زندگی میکنن، یعنی انسانشناسا باهاشون مصاحبه میکنن، طرف مثلا به عنوان رئیس ریاستش نه اولا وراثتیه و نه خیلی هم محکمه. 2-3 تا سوتی بده اشتباه بکنه میندازنش کنار و عموم تصمیم هام داره گروهی گرفته میشه. دور هم دیگه میشینن با هم دیگه حالا تبادل نظر میکنن، کسی هم آنچنان قدرتی رو اون یکی نداره. ضمن اینکه حالا ممکنه بچه‌ها نقشی در تصمیم گیری نداشته باشن، ولی اونایی که از یه سنی دیگه رد شدن و یه تجربه‌ای دارن و یه دانشی دارن میریزن وسط و با هم دیگه دارن مسائل رو حل میکنن. این میاد جلو. همینجوری تو زمان که داره میاد جلو، یک کار دیگه، یک وظیفه خیلی مهمتری هم البته اون موقع به عهده گروه بوده و اون نگهداری و پاسداری از اون قلمرو و اون جایی بوده که زندگی میکردن. در برابر چی؟ در برابر حیوانات وحشی و دسته‌های دیگر انسانی. من همیشه اینو توی خیلی جاها گفتم، ترسناکترین دشمن ما حیوانات نبودن، انسان‌های دیگری بودن. گونه‌های دیگه انسان. نه، گروه‌های انسانی دیگه. آره، گروه‌های انسانی دیگه که سرکله‌شون پیدا می‌شده. چون تو حیونا رو میتونی به هر صورت یه راهی پیدا بکنی، یعنی دیواری بچینی، آتیشی روشن بکنی، از خودت دور کنی، ولی یه دسته انسان تو هر کاری بکنی اون پادزهرشو داره و بالاخره میاد سراغت. کیا باید مراقب باشند؟ این کاریه که اون در واقع نرای گردن کلفت باید انجام میدادن، مراقبت از گروه. این مراقبته چرا به عهده اینا بوده؟
به خاطر که اینا عضلات قوی‌تری داشتن. چرا عضلات قوی‌تری داشتن؟ چون تستوسترون بیشتری بدنشون ترشح می‌کرده. این دیگه کاملا زیست شناسیه. به همین خاطره که اینها به خاطر برخورداری از اون تستوسترونه و اون عضلات قوی‌تر نقش پررنگتری برای خودشون تعریف می‌کردند. منتها چون دسته ما اینقدر ساده است که هنوز نرسیده به این که بخواد تفکیک نمیدونم کار انجام بشه توش و این کارو بکنه اون کارو بکنه و همه دارن همه کار میکنن، پوزیشنام که گفتم مقطعیه، تو اینجا خیلی برجسته نمیبینی مرد سالاری، زن سالاری، یا این که نمیدونم مردا مثلا همه کارن یا زن همه کارن. این میاد جلوتر و حوالی مثلا 20-30 هزار سال پیش ما شاهد فراوانی یه سری اشیایی میشیم که حالا هم از سفال درست میکردن، گل پخته، هم از عاج، هم از استخون، هم از سنگ. ما بهشون میگیم پیکرک‌های مادینه ونوس. ونوس ها پیکرک‌های مادینه‌ای هستن که سینه‌های برجسته، شکم بزرگ و ران‌های درشتی داشتن و کاملاً به نظر میاد که انگاره باروری رو داره نشون میده. اینا خیلی فراوون میشن و ما از اروپای غربی تا آسیای مرکزی پراکنش اینا رو میبینیم. پیکرک‌های ونوس رو گفتم از متریال مختلفی هم درست میکردن، اشکال متفاوتی داشتن، ولی کلهم اگه نگاه بکنی در این که در قسمت‌های اندامی مرتبط با باروری درشون اغراق شده با هم دیگه مشترکن. برای دهه‌ها یه سری از باستانشناسا و انسانشناسا رو به این سمت برد که بگن اینها جوامع مادر سالار بودند. نقش زن درشون خیلی پررنگ بوده. زن براشون همبسته بوده با زایایی، چون در طبیعت میدیدند که این اتفاق میفته، هم زنهای خودشون هم حیوانات دیگه. این زایایی براشون خیلی مهم بوده. ولی ما باید حواسمون باشه بین اهمیت یک موضوع و اینکه اون شخص ریاست داشته باشه یک تفاوت هستش. این لزوماً به این معنی نیست که خانوما رئیس بودند. آره شما میتونستی تجسم بکنی که خدایانی که مثلا وجود دارند، از مخصوصا خدایانی که با زایش در ارتباطن، خدایان مادینه هستند، یعنی الهه ها هستند. اینو میتونسته تجسم بکنه، تو نقاشیاش بیاد نشون بده، تو پیکرکاش اینو نشون بده. ولی اینکه خدایانت مادینه هستند با اینکه رئیس قبیلت هم ماده باشه یا زن باشه، این لزوما اینو گارانتی نمیکنه. خدایان مادینه ادامه پیدا میکنن، الهه ها، و بعد شما میرسی به 11-12 هزار سال پیش کشاورزی، دامپروری، و اینجام 2 مرتبه نگاه میکنی میبینی که بازم از نظر نقش سازمانی که زن و مرد دارن، هر دو کار رو انجام میدن. شخم دستیه، با سنگ و چوب و اینا زمین رو شخم میزدن. نگهداری از دامهای کوچیکیه که داشتن، در کنارش در ابتدا همون شکار و گردآوری هم انجام میدادن. هر 2 کار رو هم زن انجام میداده هم مرد. و بعد یک اتفاقی میفته، گاو اهلی میشه که من این تو اپیزود فکر می‌کنم 26 خداحافظ آفریقا کامل به این پرداختم که گاو که اهلی میشه، شیر زیاد که تولید میکنه، فواصل زایمانهای خانومها کم میشه، چون تو اون 3-4 سال قبلی که به بچه شیر میدادن دیگه باروری نداشتن و میتونستن 2 مرتبه تو معیشت گروهشون نقش داشته باشن. حالا شیر اضافه گاو میره برای بچه‌ه، خانوم شیردهیشو قطع میکنه، سال به سال بچه میاره، مدام داره تو خونه میمونه، از این بچه به بچه دیگه به بچه دیگه، و شروع میشه تفکیک کارها بر اساس جنسیت و ضمن این که شخم زدن زمین با گاو که حالا با خیشو بهش وصل میکردن نیاز به قدرت عضلانی 2 مرتبه تستوسترون داشته، تفکیک کار ایجاد میشه. زنه داره آروم آروم به داخل خانه هل داده میشه و مرده داره میره بیرون از خانه و طبیعتاً تصمیم گیرنده مهمتری داره میشه. همین بازه زمانی، یعنی 1-2 هزار سال بعدش هم هستش که میبینی یک چرخشی از الهه ها به اله ها رخ میده. یعنی خدایان مادینه آرام آرام دارن تبدیل میشن به خدایان نرینه. تک و توکی میمونن و تا حتی مثلا تو دورانهایی مثل ایلام و اینام ادامه پیدا میکنن. مثلا الهه‌ای به نام اینن که جزو الهه های مادینه ایلام باستانه، کلمه ننه‌ای که ما به کار میبریم از اون گرفته شده، یعنی مرتبط با اون.
بنابراین توی اون جامعه کشاورزی که حالا زن هل داده شده به داخل خانه و مرد داره میاد بیرون و داره تصمیمای مهم میگیره، دیگه از اینجا به بعد دیگه تو قطعاً میدونی که اون تصمیم گیریه با جایگاه اجتماعی، با شأنی که شخص داره همبسته میشن با هم دیگه. و زنی که قبلاً در جوامع دسته‌ای شکارچی گردآورنده پا به پای مرد کار میکرده و پا به پای مرد همون شأن اجتماعی تقریباً مساوی رو داشته، داره میره تبدیل میشه به جنس دوم و بعد داره میره از جنس دوم تبدیل میشه به مالمیک مرد. یعنی در کنار اینکه این خونه مال مرد است، بچه ها مال مرد است، زمینه مال مرد است، دام ها مال مردن، اساس خونه مال مرد است، زنها هم مال مردن. و این چیزی که شما نگاه میکنی امتدادش تا همین الان هم در خیلی از جاها وجود داره. یعنی نگاهی که اون مردها در خیلی از جوامع حالا کمتر پیشرفته به زنها دارن یا زنهای خودشون، نگاه اینه که اینا جزو دارایی‌های من محسوب میشن و این خیلی طول میکشه تا کی؟ تا 2 مرتبه خانومها از داخل خونه میان بیرون از خونه و در معیشت شروع میکنن پا به پای مردها ایفای نقش کردن. کی میشه انقلاب صنعتی؟ خیلی جدید مثلا تقریبا میشه گفت کمتر از 100 ساله. انقلاب فمینیسم. بله، کمتر از 100 ساله. یعنی اتفاقای خیلی زیادی رخ میده. حالا من نمیخوام حوصلتون رو سر ببرم با رود درازی، ولی جنگ اول، رفتن مردها تو جبهه، خالی شدن کارخونه ها، اومدن زنها، جنگ جهانی دوم دوباره همین الگو تکرار میشه، حضور خانم ها توی اجتماع، تحصیلی که خانم ها شروع میکنن به انجام دادن، موقعیت های شغلی و یه عالم چیز دیگه ای میاد به چی منجر میشه؟ به این منجر میشه که زن از اون نقشی که 7-8-10 هزار سال براش تعیین شده بود دوباره برگرده به نقشی که توی قبل از اون 10-15 هزار سال پیش داشته. منتها این یکم زمان میبره که اون مرده بخواد یاد بگیره که دیگه ایشون مالمیک من نیست، یه انسانه مثل خود من. مقاومت هنوزم وجود داره دیگه. آره. برگردیم به اون نقطه که نرها تک همسر خیانتکار بودن. نه، هم نرها هم ماده ها. هم ماده ها. انسان کلن انسان. خلاقیتی که الان داریم از اون زمان نگاه میکنیم تو این بخش از چه جنسی بوده؟ هر کسی که میتونسته این کارو خلاقانه تر و یواشکی تر انجام بده بقاش بیشتر بوده. ما نواده های اوناییم دیگه. احساس مالکیتی که وجود نداشته اون مالکیت زمان. وجود نداشته به اون شکل روی زمین و گله، ولی مالکیت روی اون 4 تا ابزار سنگی و اون کسی که به عنوان پارتنر تو محسوب میشه وجود داشته. ببین چرا؟ به این خاطر که مرد اگر مطمئن نباشه که این بچه خودشه ازش حفاظت نمیکنه و براش غذا فراهم نمیکنه. آخه ما فقط اینو در مورد انسان ها نگفتیم، در مورد نیاکانمون هم این مدلی گفتیم. اونا هم مگه این کارو میکردن؟ تا یه حدی میتونیم در مورد اونا بریم عقب. ببین چون ما چند تا الگو داریم دیگه. ما از یه بازه زمانی که عقب‌تر بریم، مثلا 3 میلیون سال بریم عقب‌تر، وقتی سوال پیش میاد که اینا رو باید با الگوهای انسان‌های امروزی بسنجیم یا با الگوی شامپانزه باید بسنجیم. تو الگوی شامپانزه‌ای ما چی داریم؟ ما یه نر غالب داریم که ممکنه رو چند تا باشن ولی عموما یه دونه. نر احساس مالکیت داره روی تمام ماده‌هایی که توی اون دسته هستن. تمامش. ولی اینقدر قدرت نداره که این مالکیتش رو بتونه 0 تا 100 اجرا بکنه. در زمانهایی که حواسش نیست، ماده‌ها با نرهای دیگه رابطه جنسی برقرار میکنن یا نرهای دیگه‌ای که مترصد هستن این کار رو انجام میدن. حالا میخوام بهت یه سازگاری زیستی خیلی جالبی هم نشون بدم که ببین یه سری جهش‌ها چقدر میتونن سازگار کننده باشن. طول زمانی که نر ماده توی شامپانزه با هم رابطه جنسی دارن یه چیز هولوش 4 تا 5 ثانیه است. چرا اینقدر سریع؟ یا بهتر بگم چرا نگران بودن اون نره گنده؟ کسانی تو طبیعت توی شامپانزه ها حفظ شدن که خیلی این زمان درشون کمتر باشه، چون اونایی که زمان بیشتری رو مصرف میکردن گرفته میشدن و یه بلایی سرشون میومده. میدونی این دقیقاً نقش سازگار کننده. چقدر جالب. آره، ممکنه که نفر نگاه بکنه بگه ببین این کسی که این جهش رو پیدا کرده که اینقدر طول زمانش کوتاه باشه باید حذف بشه. اصلا چیز سازگار کننده به نظر نمیاد. هست، تو اون محیط هست، باید خیلی سریع از اونجا دور بشه چون جونش در خطره. این الگوه رو
ما بعد از کدوم الگو استفاده بکنیم؟ یعنی وقتی میخوایم بریم سراغ اجدادمون، واقعا این یک سواله و جواب قطعی هم نداره. خیلی سرراست به شما بگم، یه سری انسانشناسا مثلا اینو مطرح کردن که یک هرج و مرج جنسی وجود داشته و این هرج و مرج علنی بوده. یه کتابی هم نوشته شده بود، مثلا اگه اشتباه نکنم The Down یا سپید دم، نمیدونم ترجمه شده به فارسی یا اصلا میشه ترجمهش کرد یا نه، که اصلا عکس روی جلدش این بود که یه عده‌ای نشستن دم غار و یه عده‌ای هم مثلا پشت سرشون مشغول مثلا رابطه جنسی هن. و یه چیزیه که انگار که مثل غذا خوردن میمونه. منتقدین این دیدگاه میان از نظر زیست شناسی به این مسئله یک سری انقلت وارد میکنن. میگن ببین این با اون تستوسترونه و اون حالت مالکیت مرد که بعداً با زمین و اینا خیلی پررنگ میشه در تناقضه. یعنی مرده اگر که ندونه این بچه خودشه و زنش مثلا حالا هر اسمی نمیدونم پارتنرش هر چیش بهش وفادار نبوده، براش انرژی مصرف نمیکنه که ازش حمایت بکنه. یعنی در ذات هورمونی مرد، من اینو که دارم میگم نه به خاطر اینکه میخوام این مسئله رو توجیه بکنم، دارم فقط توضیحش میدم، اینو بر نمیتابیده. و مثلا دایموند تو کتابش میگه ببین این منجر به بروز اختلاف بین مردها میشده و مردهایی که باید با همدیگه برن شکار بکنن، با همدیگه باید کار گروهی انجام بدن، با همدیگه باید از اون دسته حفاظت بکنن، اگر که این بینشون مشکل اینجوری به وجود بیاد کل ساختار دسته رو به هم میریزه و نمیتونستن بقا داشته باشن. یک سری حدودی رو برای شده در ظاهر برای هم رعایت میکردن، ولی این تضمین کننده این نبوده که در پس ظاهر کارهای دیگری رو انجام ندن و این کارها اگر علنی می شده احتمالاً منجر به طرد طرف از دسته می شده. به همین خاطر که ما کلمه تکمسر خیانتکار رو براش به کار میبرن. از اون طرف یه مسیری رو ما طی کردیم دیگه. یک زمانی داشتیم میرفتیم سراغ شکار، سراغ جمع‌آوری و کنار ماده ها نبودیم، ولی تو مسیر هی اون بیرون رفتنه و مشغولیت داشتنه کمتر و کمتر و کمتر شده و بیشتر کنار هم بودیم. یک جاهای اختلاف هم تازه شروع شده بوده، عادت نداشتیم که زیاد کنار هم بودیم. اینجا چه اتفاقی برای ما میفته وقتی در کنار هم زمان زیادی رو شروع میکنیم سپری کردن؟ خیلی نکته جالب و البته جنجالی هست. من در موردش صحبت میکنم ببینیم به کجا میرسیم. چون من فکر میکنم یه بخشی از جنس خلاقیت ها از اینجا زاده میشه دقیقا. که کاری کنیم که خارج بشیم، که بریم یک مشغولیت جدیدی رو به وجود بیاریم. اینجا اون انسان‌های داوینچی شکل میگیرن که سوال براشون شکل میگرفته و میرفتن سراغ این که اون رو دنبال کنن که توی خونه و خانواده نباشن. درست. ببین بازم برگردیم به مغز کهنمون که در بستر مثل که خیلی وصلیم به خیلی بیش از اون چیزی که تصور میکنه آدم به نیاکانمون وصلیم. ببین چند تا نکته اول با هم دیگه تکلیفش رو مشخص بکنیم که تو این چارچوب بریم جلو. ببین وقت متوجه میشیم که چقدر باید در واقع اون چارچوب ذهنیمون رو تغییر بدیم. این که یک زن و یک مرد این زمان رو با هم سپری میکنن در قالب چیزی مثل یک خانه آپارتمانی که حالا اگرم هر دوشون هم شاغل باشن، وقتی که میان خونه نزدیک 16 ساعت اینا کنار هم دیگه هستن دیگه. درسته؟ این اصلا در تاریخ اجداد ما سابقه نداشته ابداً. حالا چرا؟ به این خاطر بوده که یا داشتن گردآوری میکردن یا داشتن شکار میکردن و بعد وقتی هم که میومدن همه در اون غار و تو اون پناهگاه صخره اینا همه گروهی داشتن زندگی میکردن. کسی رابطه 2 نفره با در بسته توی آپارتمان یا نمیدونم توی غار خودش رو نداشته اصلا. این که یه زن و یه مرد به صورت کاملا یک به یک دارن با هم دیگه اینجوری زندگی میکنن یه اتفاق کاملا جدید. نه حتی برای پدر بزرگ مادر بزرگای ما اینجوری نبوده. اگه نمیدونم شنیده باشی ازشون، منم شنیدم، حیاط مرکزی بوده، اتاق داشتن و اینطور هم نبوده که هر کسی بره تو اتاق خودش مثلا همدیگه رو چند روز نبینن. آشپزی با هم دیگه میکردن، همه اتفاقا بیرون رخ میداده، فقط میرفتن اونجا میخوابیدن، دوباره صبح میومدن بیرون. این که یه زن با یه مرد 30 سال
40 سال 50 سال زندگی بکنه، اصلا همچین اتفاقی هیچ وقت رخ نمیداده. طول عمرها بسیار کم بوده. تا همین 60-70 سال پیش اصلا ما الان خوشبخت حساب میشیم تا کسی که داشته 200 سال پیش زندگی میکرده. از نظر طول عمر، واکسیناسیون، آنتیبیوتیک، همه ماکسیموم مثلا حالا اون موقع، حالا مثلا چه میدونم 15,000 سال پیش دیگه 25-30 سالگی میمردن، دیگه 40 ساله به شدت پیر محسوب میشده. بنابراین اون بازه زمانی که دو نفر با هم اشتراک زندگی داشتن یه بازه زمانی خیلی محدودی بوده. ضمن این که تو اون بازه زمانی محدودم اینا به صورت 1-به-1 اینجوری با هم دیگه زندگی نمی کردن. ببین همه اینا چیزای به شدت جدیدیه برای اون مغزی که اصلا برای چند ده هزار سال اونجوری طراحی شده. به همین خاطر هم هستش که قورت دادن اینا خیلی سخته بعضی وقتا، یعنی خیلی مشکل برای ما به وجود میاره و برای ما خیلی تعجب آوره. یعنی این آنورماله که ببینی یک زن و شوهر 50 سال با هم دیگه زندگی کردن، چون این الگوی طبیعی ما نبوده. من نمیخوام بگم کار بدیه یا کار خوبیه ها، میخوام بگم کار جدیدیه، اتفاق خاصیه و مغزمون باید باش کنار بیاد. مغزمون براش طراحی نشده. حالا اینو ببرمش تو کانتکست خلاقیت. تا مدت‌ها این انگاره خیلی رایج بود که نیاز مادر اختراع است. یعنی مثلا انسان‌ها به یه چیزی نیاز داشتن، بعد میشستن مثلا یک حل مسئله میکردن و یه چیزی اختراع میکردن و درست میشده. الگویی که وجود داره برعکس اینه. یعنی چی؟ یعنی 1% محدودی از هر جامعه انسانی، حالا هر جا که زندگی میکنه، اینا آدمایی هستن که از بقیه خلاق‌ترن و دوست دارن یه چیز عجیب و غریب یا چیز تازه‌ای رو خلق بکنن، درست بکنن، ایده جدید، شیء جدید، ابزار جدید. و حالا اگه این چیزایی که اینا درست میکنن به کار جامعه خورد، میمونه. اگه نخورد، میره. ما سالانه هزاران اختراع ثبت شده توی جهان داریم. ولی از این هزارانو ما شاید 1% هم نمیبینیم که به خط تولید برسه یا بیاد توی زندگی من و تو نقش ایفا بکنه. این کاملا مثل اون جهشه میمونه. یعنی این جهش‌ها که رخ میدادن، اونایی که به درد بخور بودن حفظ میشدن میموندن، اختراعام رخ میدن، خلاقیت‌ها رخ میدن و اونایی که به درد میخورن مسئله رو حل میکنن میمونن. آیا همه افراد یک دسته، یک جامعه انسانی، همشون آدم‌های خلاقی‌ان، یا بهتر بگم همشون درجات خلاقیت یکسانی دارن؟ طبیعتا نه. چند درصدشون آدمای خیلی خلاقی‌ان؟ خیلی کم. خیلی کمن. یعنی من عدد نمیتونم بهت بگم، ولی حدسم یه چیزی هولوش 4-5% از هر جامعه انسانیه یا شاید هم کمتر که اینها خلاقن، روش حل مسئله متفاوت دارن. مثلا موقعی که خودمون درس میخوندیم کنجکاوترن، بازیگوشترن. دقیقاً. ببین تو برای اینکه خلاقیت تو به منصه ظهور برسونی چی میخوای؟ 2 تا چیز میخوای. یکی یه ژنتیک سیمپیچی خوب باید داشته باشی که در واقع یه سری اتصالای نورونیت درست باشه. دوم تو بستره‌ای رشد بکنی که به تو اجازه ظهور و بروز اینا رو بده. تو اگر اولی رو آنچنان نداشته باشی ولی تو اون بستره قرار بگیری، با پیگیری و پشتکار میتونی بیای اونو جبرانش بکنی. بعضیا دیدی که اصلا انگار مادرزاد راحت‌تر مسائل رو حل میکنن، برخی نه، با تلاش و پشتکار این کارو میکنن. بنابراین اگر این دوتا رو شخص داشته باشه، یعنی تو محیط مناسب هم قرار بگیره، منجر به بروز خیلی از خلاقیت ها میشه. یه مؤلفه دیگه هم فکر میکنم تأثیر داره میذاره، مدل ارتباط برقرار کردنش. چون میتونه تازه اون چیزی که رفته خلق کرده رو بتونه انتقال بده، بتونه در میون بذاره با بقیه و بمونه. دقیقاً. فراموش نشه. نتونه این کارو بکنه با خودش تموم میشه، میره. بله دیگه. دقیقاً. اینم میشه یه باگی که در واقع خیلی وقتا ما میبینیم برای خیلی از نابغه ها رخ داده. یعنی خیلی توانایی حل مسئله خوبی داشتن ولی توانایی کامیونیکیشن یا اجتماعی کردن اونو نداشتن و با خودشون تموم شده. یا بعدن یکی که توانایی کامیونیکیشن خوبی داشته اونو گرفته با خودش برده. مثال حالا اغراق شده است ولی ادیسون و تسلا رو همیشه اینو میگن در موردشون. تسلا بنده خدا خلاق ژنتیکیه بود. بله. ادیسون کمتر خلاقه با پشتکار زیاد که ایده ها رو ایده 1000 نفرم میدزدیده مثلا. دقیقاً. یه چیزی به ذهن من میرسه
اونم اون بحث هی ما رفتیم سمت این که زیر یک سقف زمان بیشتری رو با هم سپری کنیم و از اون بعد چون برای اون ساخته نشده بودیم، اون عده‌ای که مادرزادی به صورت ژنتیک خلاق‌تر بودن شروع کردن اومدن زمان خودشون رو صرف اون ماجراجویی‌ها و کنجکاوی‌ها و راه حل پیدا کردن‌ها بشن و این رابطه داره با انقلاب‌هایی که ما تجربه کردیم. انقلاب علم، انقلاب تکنولوژی، انقلاب صنعتی. انگار تو این 500-600 سال اخیر که زندگی ما بیشتر رفت سمت تو خونه زندگی کردن و مسئولیت هامون این مدلی تفکیک بشه و هر کدوم برای خودمون بریم کارمون رو بکنیم و بعد بیایم زمان بیشتری و کنار هم باشیم، هم خلاقتر شدیم، هم سرعت رشدمون به عنوان انسان، به عنوان ابر انسان هم بیشتر شده. به عنوان یک انسان خردمندم هی شروع کردیم زایش بیشتری رو داشتن. درست دارم میبینم؟ درست نقطه ها رو به هم وصل میکنم؟ از 500-600 سال پیش که انقلاب علم شکل گرفته تا بعدش انقلاب صنعتی، از 100 سال پیش انقلاب تکنولوژی، 30 سال پیش انقلاب اینترنت، الان هم که انقلاب هوش مصنوعی و این داستان ها. ما هی داریم خلاقیتمون رو سریعتر و تاثیرگذارتر میکنیم. ببین به نوعی میتونم اینجوری بگم که ما در قالب مشاغل جدیدی که ای داریم تولید میکنیم، تو همین 500 سال تو نگاه بکنی، تعداد یعنی عدد مشاغل انسانی چند ده برابر شده. اصلا موضوعات منظورمه، آره، تایتل شغلی. خب اصلا نه جدا از اون موضوعاتی که ذهنمون درگیرش شده، اصلا چیزی به اسم مثلا زبانهای متعدد دقیقا وجود نداشته که حالا یه زبانشناس داشته باشیم، فرهنگ‌ها همینطور، علوم مختلف همینطور. تو هر کدوم از مباحث تکنولوژیکی هم که نگاه بکنی صدها زیر شاخه. بله. ما رفتیم به این سمت که بیایم با طبقه بندی و شاخه شاخه کردن و ریز شدن در تمام دانش و علومی که پیرامونمون وجود داره، آدم‌ها رو بچینیم توی جاهایی که به نظر میاد اونجا میتونن خلاقیتشون رو بروز بیشتری بدن. این دلیل اون چیزیه که تو الان نگاه میکنی میبینی هزاران اختراع داره ثبت میشه. قبلا یک توده عظیمی از انسان‌ها وجود داشتن، منتها بستره مناسب نبوده. اینا مثلا داشتن چه میدونم 90% توی کارخونه ریسندگی کار میکردن یا رو زمین کشاورزی کار میکردن یا یه شغل دیگه‌ای. تعداد مشاغل در مقایسه با توانایی‌های خلاقیت انسان‌ها خیلی محدود بوده و اون بستره اصلا فراهم نمی‌شده که این شخص بخواد حالا خودش رو نشون بده که ببین من تواناییم مثلا اینه که بیام این کار ریز رو بیام توش حل مسئله انجام بدم. وقتی که شاخه شاخه شده و این شاخه‌ها الی بی نهایت ادامه پیدا کرده، البته در یک بستره مناسب که بتونه آدم‌ها رو هدایت بکنه از کودکی به سمت پتانسیل هاشون. از کودکی چرا؟ از کودکی. به این خاطر که شما اگر از کودکی به سمت اون پتانسیلات هدایت نشی، هر چقدر که سنت میره بالاتر، اون خلاقیته که میتونستی به منصه ظهور برسونی میزانش کمتر و کمتر و کمتر میشه. بذار مثال مصداقی برات بزنم. معلم پرورشی داشتی تو دبیرستان؟ بله. شغلش چی بود؟ شغل خاصی نداشت. شغل خاصی نداشت دیگه، درست آره. میگم. جای معلمای مختلف می اومد، مثل معلم دینی بود. یکی بودش که هر کی که غیبت داشت میتونستی بری یا میومدش راهنماییت میکرد. آره. یا میتونستی باش درد و دل کنی، یا مثلا نمازخونه رو مثلا مراقب بود، مثلا آره. نماز میخونین نمیخونین، یا مثلا نمیدونم بهداشت و اینجور چیزا رو چک میکرد. کار خاصی نداشت دیگه، درسته؟ ببین این که توی ایران برای من و تو هیچ کار خاصی نداشت و به عنوان یه آدم زائد بود تو مدرسه، این الگو گرفته بود از یه جایی و تو الگو رو اشتباه پیاده کرده بود. الگو کجا گرفته؟ الگو رو از آمریکای شمالی گرفته بود. خب اونا یه معلم پرورشی دارن که کارش اینه که تمام این بچه‌ها رو زیر نظر میگیره. موقعی که داری ورزش میکنی، موقعی که داری میپری، موقعی که داری فوتبال بازی میکنی. برای همین انتخاب رشتمون رو معلمه میکرد. قاعدش اینه که این باید نمره‌ها رو فقط میدی. همین قاعدش اینه که این باید هم نمراتتو داشته باشه، گراف نمرهاتو بکشه، هم توانایی‌های اجتماعی تو ببینه، هم توانایی‌های بدنی و ورزشی تو ببینه و از برآیند اینا کار بسیار سختی هم است. استعدادیابه در واقع. باید بیاد به والدینت و به مدرسه بگه ببین ایشون میتونه
قهرمان شمشیربازی بشه. ایشون میتونه قهرمان بدمینتون بشه. این میتونه یک آشپز خیلی ماهری بشه. این میتونه یک دندانپزشک خوبی بشه. ولی توی دبیرستان یا هنوز تو آموزش پرورش ما چی جوریه؟ همه باید بریم دکتر و مهندس بشیم. نه کسی نباید بره لوله کش بشه. خب لوله کش کجا کشف میشه؟ آرایشگر کجا کشف میشه؟ شیرینی پز ماهر یا شف که الان خیلی هم مد شده، چرا باید یه نفر بره مثلا تو فوق لیسانس مکانیک بخونه، این همه براش بودجه مملکت صرف بشه یا خودش پول بده و تازه مثلا تو 26 سالگی بفهمه که من اصلا علاقم این بوده که بیام کیک درست بکنم و اتفاقا کیک خیلی خوبی هم درست میکنه. یعنی خلاقیت اونجاست، ولی همش کانالیزه شده به جاهای اشتباه. میخوام بگم نقش این معلم پرورشی دقیقاً هدایت کردن خلاقیت‌های بالقوه و به بالفعل کردنشون هستش که اینها حالا چیده میشن توی اون جاهایی که براش پتانسیلشو دارن، ترینینگ و آموزش مناسبم میگیرن و اون وقته که تو نگاه میکنی میبینی که چقدر بازدهی اون جامعه میره بالا، چقدر تو اون وقت توش والیبالیست پیدا میکنی، نمیدونم انواع ورزش ها، انواع متخصص ها، انواع کارشناس ها، انواع تکنسین ها. اون وقته که متوجه میشی که چه میزان از خلاقیت توی جامعه وجود داشته و حالا داری ثمره‌شو میبینی. تا جایی که ما داریم چیکار میکنیم؟ ما داریم کاملا مسیر رو چپکی داریم میریم. هممون میریم دانشگاه، بعد از دانشگاه و اینا اگر خیلی خوششانس باشی یک دری به تخته‌ای بخوره و تو اون چیزی که دلت میخواد و درش توانایی زیادی داری برات مسیری فراهم بشه که بتونی بهش برسی. به این خاطر میخوام بگم ما یه عالمه ویست یا تلف شدگی خلاقیت داریم. این تقریبا بالای 90% خلاقیت توی جامعه ما پرت میشه. هیچ چی شما نمیبینیم. زمانهایی به صورت گلخونه‌ای میان اینو انجامش میدن. مثلا یه مربی استعدادیاب والیبال قدر میارن میره تو استانها، توی این دبیرستانا میگرده. دیدی مثلا والیبالمون یه زمانایی تکون میخوره به خاطر که یه آدم این کاره همون معلم پرورشیه، منتها درستشو آوردن رفته اینا رو پیدا کرده، چون اون ساختار نتونسته اینو تولید بکنه. قاعدش اینه که نه باید تو اون ساختار شناسایی بشن، تولید بشن، بیان بیرون. ولی ما دیگه میریم گلخونه‌ای اینو به صورت مکانیکی انجامش میدیم. سیستم کارش رو نتونسته درست انجام بده، یک فرد اومده، یه مهره اومده به صورت مقطعی میاد یه شوک میده و توی اون نگاه میکنی مثلا یه تیم والیبال آنچنانی داری یا یه تیم کشتی خیلی مثلا خیلی خوب داری که میاد در 2 جام مثلا طلا میگیره. اینه به خاطر که پشتشون استعدادیابی رفته انجام شده. چه نکته جالبی دارید بهش اشاره میکنید. تمرکز روی متخصص ها، تخصص گرایی تو این 120 سال 150 سال اخیر خیلی ویژه بهش پرداخته شد و نتیجهش هم این شدش که سرعت جامپ هایی که ما به عنوان انسان داشتیم انجام میدادیم، سرعت رشد و پیشرفتمون هی بالاتر و بالاتر 1000 برابر شد. خیلی به خاطر اینکه ببین تمام اون استعدادهایی که قبلا کشف نمی شدن الان 1000 برابر کشف شدن. یعنی ما میتونیم اینطوری بگیم که تو مسیر خلاقی که بشر طی کرده یک جایی متمرکز شدن روی مهارت‌ها و توانایی‌ها کمک کرده به خلاق‌تر شدن و پیشرفت خودش و رشد خودش. دقیقا. و نکته جالب اینه که ما درسته الان داریم در مورد مثلا 150 سال اخیر صحبت میکنیم، ولی تو صحبتاتون یک اشاره‌ای هم داشتید اونجایی که اونی که تستوسترون داشت و قوی هیکل‌تر بود متخصص میشد توی دفاع از قبیله، خانواده، نتیجهش اونطوری میشد. اون یکی متخصص میشد توی پیدا کردن لاشه، بقایا، استراتژیست شکار میشد. انگار ما به صورت ناخودآگاه داشتیم اینو تجربه میکردیم. خب این دلیلش چیه؟ ببین به خاطر اینه که ما به صورت ژنتیکی با پتانسیل‌های زیستی متفاوتی به دنیا میاییم. واقعیت این. یعنی یکی مثلا مغزش جوری سیمکشی شده که سریعتر مسائل رو حل میکنه. آره دیگه، تو دبیرستان یادت نیست مثلا بچه‌هایی بودن که مثلا ریاضیشون به طرز مشهودی متفاوت بود؟ نبودن؟ چرا؟ یا مثلا حفظیاتشون خیلی متفاوت بود؟ اینا همیشه بودن، ولی نکته اینه که اینا کشف نمی‌شدن و اینا کانالیزه نمی‌شدن. اصلا دانشگاه‌ها چرا به وجود اومدن؟ دانشگاه‌ها فلسفه‌شون این بود که اینا کانالیزه بشن
برن به مرحله بعد. یعنی اونجا برن چیزهایی رو بخونن 2 مرتبه بر اساس اون توانایی هایی که دارن که اینا رو بتونه قوی ترشون بکنه، اون توانایی بالفعل بشه، که بعد از یه مدتی دیگه اینم از روال خودش خارج شد. یعنی در واقعیت امر انتقادی که به سیستم آموزش عالی ماها وجود داره اینه که ببین اون چیزی که تو دلت میخواد بخونی رو واقعا میتونی بری بخونی، یا اون چیزی که نمرشو میاری بر اساس یه سری معیارهای حالا عجیب و غریب که لزوماً هم درست نیست و مجبوری بری بخونی. و این یکی از بزرگترین پرت‌های خلاقیتی که توی جامعه امروزی ایران ما وجود داره و میشه گفت در کل جهان سوم هم مصداق داره. ما از نظر تعداد دانشگاه جزو اون 5 تا اول دنیاییم. بله. یعنی هیچ جای دنیا اینقدر دانشگاه و دانشجو نداره. ولی خروجیش چی میشه؟ خروجیش هم بالای ما، یعنی آره. دانشجو داشتن و نمیدونم آره. اینا، ولی خروجی پرکتیکالی که به درد بخوره و بیاد زندگی رو تحول درش ایجاد کنه، 2 قدم ما رو توسعه بده بندازه جلو، نداریم واقعا. و چرا اون وقت این انگارم وقت شکل میگیره که ایرانیای خارج از کشور مثلا خیلی موفقن؟ ما نزدیک 5-6 میلیون نفر ایرانی خارج از کشور داریم، اونایی که تو میرن تو آکادمی، برای اینکه اونجا اون دقیقاً داره میره اون چیزی رو که دلش بخواد و براش یک سری پتانسیل هایی داره رو داره میره بخونه. حالا من یک جور دیگه هم دارم میبینم، نمیام اینطوری از لحاظ تخصص بهش نگاه کنم. رشد پیدا کرده، ریشش حسابی باز شده، جوونه زده، به باروری که رسیده اونجا شروع کرده میوه‌شو دادن. اینجا نمونده. دقیقاً. و این یکی از بزرگترین پرتایی که ما داریم. ما یه عالمه پرت داریم دیگه. بله. محیط زیستمون تا دلت بخواد پرت داریم، شبکه‌های انرژیمون تا دلت بخواد پرت و ناترازی داریم. هر چی که نگاه بکنی ما ناترازی داریم. به قول یه استاد دانشگاه شریف میگه ما مهمترین ناترازیمون ناترازی عقله. و این ناترازی عقلی همین مثالیه که شما زدی. ما نمیتونیم این استعدادهایی رو که این همه کشور براشون هزینه کرده آورده بالا، حالا اون لحظه‌ای که باید اون استعداده اینو برگردونه به کشور، ما اون از دستش میدیم. جایی که ما باید حالا از خلاقیت تو استفاده بکنیم، یک مسئله ای رو بیای حل بکنی، هر چیزی ها. ببینین حل مسئله رو حواسمون باشه، منظورم حل مسئله فیزیک نیست، حل مسئله اینم سوخت موشک نیست. اینو از اینجا بردارم بذارم اینور. یک کارآفرینی، یک ایده نو، میتونه تو نقاشی باشه، تو لوله کشی باشه، تو آرایشگری باشه، تو هر چیزی میتونه باشه. خلق ارزش، هر چیزی. ما زمانی که شخص دیگه رسیده به قول تو به اون شکوفاییه، ما خیلی راحت اینو از دستش میدیم. یه اتفاقی که افتاده تقریبا از اوایل دهه 90، جنرالیستا اهمیت پیدا کردن تو کل دنیا. امروز وقتی میبینی 30 سال 35 سال گذشته رو، تمام اتفاقا، پرش هایی که تجربه کردیم به واسطه این آدم های جنرالیست رخ داده. مثال بزنم، ما همیشه راننده وجود داشته، مسافر وجود داشته، گوشی که همراهمون بوده وجود داشته، اینترنت وجود داشته، ولی تا زمانی که یک نفر نیومد ایده اوبر رو طرح کنه، نمیدونستیم میشه اینها رو، این نقطه ها رو به هم وصل کرد و رفت سمت این که یک سرویسی رو طراحی کرد و ساخت که خروجیش چنین چیزی بشه که توی 15 سال 20 سال اخیر کل زندگی انسان‌های روی کره زمین رو از این رو به اون رو کرده. این مسئله رد شدن از متخصصا و به جنرالیست ها رسیدن تو این فرایند خلاقه، چه تعریفی میتونیم ازش داشته باشیم؟ چه ذهنیتی میتونیم نسبت بهش پیدا کنیم؟ اینا یه فرقی که با اون خلاق‌های خیلی متخصص دارن، به قول فرنگی‌ها نکست لولن، اینا تو مرحله بعدن. اینا یه زوم اوت کردن، این توانایی اینو دارن که یه زوم اوت بکنن و بیان چند تا چیز بظاهر بی ربط رو به هم دیگه وصل بکنن. اتفاقاً جهان هم متوجه این شده، یعنی آکادمیک‌های جهان هم متوجه این شدن و الان چندین دهه هست دارن میرن دانشگاه‌ها رو به سمتی میبرن که بهش میگن پژوهش‌های میان رشته‌ای. این کلمه میان رشته‌ای از همین این، یعنی میخواد این نیاز رو پر بکنه. یعنی میگه ببین شمایی که تو دپارتمان شیمی داری کار میکنی، شمایی که تو دپارتمان فلسفه‌ای، تویی که تو دپارتمان نمیدونم علوم اجتماعی هستی،
شماها اگر که بیایید با همدیگه یه کاری انجام بدین یا از کارهای همدیگه مطلع بشین، ممکنه جرقه هایی بزنه که همون داستان است که یه زومات بکنی، یعنی بیای بیرون از این و یه سری چیزای دیگر رو با همدیگه ببینی، اینا رو ربط بدی و یک خلاقیت جدیدی رو ایجاد بکنی. این از چشم جهان دور نبوده و الان دهه‌ها هستش که در واقع دارن این کار رو انجام میدن. حالا توی دانشگاه‌های ما خیلی چیز جدیدیه و خیلی هم دستوری میخوان انجامش بدن که خب طبیعتاً این خلاقیت چیزی نیست که تو بهش دستور بخوای بدی، یعنی فقط باید براش بستره رو مناسب فراهم بکنی. من یه مثال شخصی دارم در این زمینه، اصلا برای خودم رخ داد. خب من انسان شناسی پیش از تاریخ میخوندم تو دانشگاه ایالتی آریزونا و رساله دکتریم هم قرار بود روی این باشه که مثلا صورت انسان نندرتال با صورت انسان مدرن چه شباهت‌ها و تفاوت‌هایی داشتند که حالا مثلا بیان بررسی بکنیم که آیا نندرتال ها جزو اجداد ما بودن یا نبودن. خب یه داستان کاملا انسان شناسی سفت و سخته دیگه. خب استاد مشاور من که چند سال پیشم فوت کرد، پروفسور ویلیام کیمبل، نابغه‌ای هم بود، برگشت به من گفتش که ببین برو تو دپارتمان فنی مهندسی دانشگاه خودمون تو این قسمت کامپیوتر ساینس خب و با بچه‌های اونجا معاشرت کن. و من اصلا نمیفهمیدم که یعنی چی برم با بچه‌ها معاشرت بکنم. اومدم بیرون، یه دوست کانادایی داشتم که اونم انسانشناس خیلی برجسته‌ای، الان به نام مت توچری. گفتم مت این بیل اینو میگه و من اصلا نمیفهمم یعنی چی. مت برگشت گفت ببین حامد، به منم گفت چند سال پیش و من الان دارم این کارو میکنم. من رفتم با بچه‌های کامپیوتر ساینس جوین شدم و اینا دارن برنامه نویسی و کد نویسی انجام میدن برای یه سری از این 3D مدلینگ هایی که تو کار ما خیلی به درد میخوره. یعنی من شانس آوردم که من مت سال بالاییمو داشتم که چند سال از من جلوتر بود و اون دست من رو گرفت و من رفتم تو دپارتمان کامپیوتر ساینس. یه دانشجوی پی اچ دی بود، هندیولاس بود، به نام پوشبک کارنیک. پوشبک چیز بود، کد نویسی میکرد و 3D مدلینگ و اینا انجام میداد. اصلا اسکن 3 بعدی میگرفتن متا برای چیز دیگه، برای مثلا سازه های فنی و پیچ و مهره و اینا. من وقتی که با اینا شروع کردم به معاشرت کردن، همینجوری با این نرم افزارا شروع کردم بازی کردن و اینا، یهو این ایده تو سرم جرقه زد که ببین تو میتونی صورت انسان‌ها رو هم با 3D مدلینگ رو همدیگه بندازی و ببینی که صورت‌های مشابه باید با همدیگه همپوشانی داشته باشن و صورت‌هایی که مشابه نیستن همپوشانی کمتری باید داشته باشن. و اصلا این شد ایده رساله دکتری من و پوشبک یه عالمه برای من برنامه نویسی انجام داد و ما این کار رو انجام دادیم و اصلا یه اتفاق خیلی جالبی برام افتاد. یعنی اصلا رساله دکتری من این شد. یعنی چی؟ یعنی من با هل داده شدن توسط استاد مشاورم رفتم به سمت اینکه چیکار بکنم، یه زوم اوت بکنم. یه زوم اوت کردم از اون تخصص صرف خودم، اومدم بیرون، با یه چیز دیگه آشنا شدم و بعد تونستم بین اینا پیوند برقرار بکنم. این اون نکست لول خلاقیته. یعنی الان ما تو عصری زندگی نمی کنیم که تو در زمینه‌ای که خودت خیلی متخصصی فقط تو اون زمینه بتونی به عنوان یک خلاق درجه 1 حساب بشی. تو اگر بتونی جزو اون نکست لول باشی، بتونی یک خلاقیتی انجام بدی در پیوند دادن چند تا چیز بی ربط با هم دیگه و یک چیز جدیدی اینجا بیاری بیرون، میشی جزو اون درصدی که حالا روت حساب میکنن. میدونی چون قبلا خود خلاق بودنه یه جامپ بود برای جامعه‌ای که همه دارن یه کار خیلی ساده ای رو انجام میدن. الان دیگه اینقدر دانشگاه و اینقدر انستیتو و اینا دیگه باز شده که دیگه اون خلاق بودنم دیگه همه رفتن توی کانالای خودشون. الان مرحله بعد اینه که کیا میتونن اینا رو به هم دیگه وصل بکنن. قطعاً یه مرحله بعدتری هم وجود داره که کی حالا میتونه اینو در مقیاس بزرگتری به هم دیگه وصلش بکنه. ما یک جای اشاره داشتیم که مالکیت اهمیت پیدا کرد توی این مسیره، حتی روی خلاقیته. امروز داریم میبینیم اتفاقاً رها کردن اون مالکیته و به اشتراک گذاشتن اون تخصصمون کنار تخصص یه نفر دیگه، اون ایدمون وقتی داریم میذاریمش وسط و ذهن‌های متفاوت بهش نگاه میکنیم، باعث زایش و خلاقیتمون شده.
تو طول تاریخ همچین چیزی رو ما تجربه کردیم؟ ببین من حرف تو اینجوری ترجمه میکنم که مالکیت فیزیکیمون تبدیل به مالکیت معنوی شده. کاملا درسته. آره هنوزم ما مالکیت رو داریم. تو اگر ایدت و پشتش یک ساپورت مالکیت معنوی نداشته باشی که اصلا نمیای به اشتراک بذاری دیگه. خب نه، ما در طول تاریخ اینو نداشتیم. این پدیده بسیار بسیار جدیدیه، به نام مالکیت معنوی. یعنی من مالک ایدمم، چون میدونم که مالک ایدمم و از این مالکیت قراره به من یه نفعی برسه، میام این اشتراک گذاری رو انجام میدم. وگرنه که هیچ عقل معاشی حکم نمیکنه که تو بیا همجوری ایده ها تو بخوای فی سبیل الله شیر بکنی و بعد بقیه برش استفاده بکنن و ببرنش. خب تو اون دوران مسئله بقا بوده. امروزم اگر اشتباه نکنم هنوز بقا هست. همیشه بقا هست. خب چطوری با خودمون رسیدیم به این نتیجه برسیم که بتونیم به اشتراک بذاریم؟ برای اینکه مالکیت معنوی منجر به بقای جاودانگی نامت میشه. اوه. و این جایی قبلا اون اصلا مسئله نبوده. الان جاودانگی نامته و این جایی رو تو مغز داره ارضا میکنه که اصلا هیچی به پاش نمیرسه. چقدر جالب. برگردیم به اون نکته. الان چند سالیه؟ تقریبا 8-9 سالیه در مورد شخصیت‌های چند پتانسیلی صحبت میشه. چند پتانسیلی ها برعکس اون جنرالیست ها آدم‌هایی هستن که توی چند حوزه متخصصن. مثل شما که زیست شناسی رو رفتید به سطحی خودتون رو رسوندید، حالا رفتید در مورد باستان شناسی، در مورد انسان شناسی، توی هر کدومش یک مسیر فوق‌العاده‌ای رو طی کردید. 5 سال 10 سال زندگیتون رو گذاشتید، یک تجربه زیسته‌ای رو به دست آوردید. حالا اون پرونده رو بستید، رفتید یک پرونده جدید توی یک حوزه دیگه‌ای باز کردید. الان خیلی دارن بیشتر و بیشتر میشن آدم‌های تاثیرگذاری از این جنس. اینجا ما چی میتونیم براش ببینیم؟ چه ذهنیتی میتونیم نسبت بهش پیدا کنیم؟ مخصوصاً توی دوره فعلی که داریم نگاه میکنیم و سوال برامون پیش میاد، با این هوش مصنوعیه، با این ابزارهای جدید، با این پیشرفت تکنولوژی که هر روز داره یک ابزار جدیدی میاد، هر روز داره رشد علممون یک قدم بلندتری رو برمیداره، اتفاقی که برای خلاقیت خواهد افتاد چیه؟ و آیا روزی میرسه که ما ازش عقب بمونیم؟ از چی؟ از خلاقیت یا از هوش مصنوعی؟ از اتفاق خلاقی که داره میفته، چون ظرفیت‌های مغزمون بالاخره محدوده، ظرفیت تجربه کردنمون محدوده. اگر اشتباه نکنم یک مقاله‌ای من داشتم میخوندم 1 سال پیش که مثلا 1.5 سال بود از انقلاب هوش مصنوعی داشت میگذشت و داشتش میگفتش که سرعت پیشرفت ما در فلان حوزه اندازه کل تاریخ قبلش بوده توی 1.5 سال. دقیقاً. خب ما چیزی رو که میلیون‌ها سال طول کشیده به دست آوردیم داریم میرسیم به جایی که در یک لحظه، در 1.5 سال، در 1 روز، در 2 روز، در 6 ماه داریم به دست میاریم. کم نمیاریم؟ خطراتش چی خواهد بود؟ چند پتانسیلی ها اینجا خیلی میتونن تاثیرگذار باشن. 100% که میتونن تاثیرگذار باشن. ببین مثل چند پتانسیلیات مثل چند زبونهان دیگه، یعنی کارشون بهتر و سریعتر راه میفته. اما در مورد اون خطرناک بودن یا نبودنش، ببین یه افرادی مثل یووال نوح هراری جزو کسایی هستن که خیلی هشدار میدن. بله. میگن که جا میمونیم، جا موندیم، مغز ما جا میمونه از اون هوش مصنوعیه و هوش مصنوعیه ممکنه بیاد عنان زندگی ما رو در دست بگیره. توضیح کوچولویی بدم در مورد همین داستان مواجهه با هوش مصنوعی. ببین زمانی که من و تو داریم با چت جی پی تی صحبت میکنیم هیچ مسئله‌ای نیست، چون ما میدونیم داریم با هوش مصنوعی صحبت میکنیم دیگه. زمانی هم که چت جی پی تی برای من میره کارهای آنالیز انجام میده، دیتا جمع آوری میکنه یا مثلا مقاله‌ای رو خلاصه میکنه، خیلی هم عالی. من نسلی هستم که قبل و بعد اینترنت رو دیدم. بله. و من دقیقاً یادم میاد موقعی که اینترنت اومده بود و مثلا کتاب ها دیگه مثلا شده بودن آنلاین، اون نسل قبلیا خیلی اعتراض میکردن که آقا پژوهش که اینجوری نمیشه، پژوهش باید بری تو کتابخونه بشینی، کتابو در بیاری، فهرست رو نگاه بکنی. ولی الان هممون میدونیم که اونا اشتباه میکردن.
سرعت کار داره چندین برابر میشه دیگه. من به ضرس قاطع میگم این مقاومتی که در برابر کار ریسرچی که هوش مصنوعی داره انجام میشه، این مقاومتی که جلوش میکنن بی‌معنیه، چون باید این کار رو ازش بخوای. خود منم الان ازش میخوام، حتی به دانشجوام هم میگم که ازش استفاده بکنی، کرد بهش یا نه؟ در حدی که بتونی تمرینش بدی که آقا برای من اگه داری این پژوهش رو انجام میدی باید مقاله جدید با شماره صفحه بزنی، خود لینک مقاله رو هم بذار من چک بکنم. آموزشش باید بدی که از اون ورژن دیپ سینکینگش استفاده کنی. دقیقاً، که یه چیز تر و تمیزی، اگه کار کردن باشه نفر بلد باشه، اونم به مرور زمان شخصیت شما میاد دستش و دیگه کمتر حرفای نامربوط میزنه. میخوام بگم این بخشش که اصلا جزوی از زندگی ما میشه و هیچ کاریش نمیشه کرد. قسمت ترسناکه که همه ازش در واقع یه مقداری نگرانی دارن، اونه که زمانی که من میخوام با یک انسان صحبت بکنم، یک انسان با هم حرف نزنه و من نفهمم. ببین یه موقع من میخوام از خاطرات تو بدونم، از حالت روحی تو بدونم و بعد میفهمم تمام آن مکالمه رو یه ماشین با من انجام داده. اونو بر نمیتابیم. اون برامون قورت دادنش خیلی سخته. یا اینکه بفهمم برای زندگی من یک انسان تصمیم نگرفته، یه ماشین تصمیم گرفته. حالا سوال مطرح میشه، مگه انسان که برای تصمیم میگرفت همیشه تصمیمای درستی میگرفت؟ این سوال کلی است که الان داره ماشین تصمیم میگیره که خب ماشین که داره با ضریب خطای کمتری داره این کارو میکنه دیگه، ولی خب ما هنوز تو اون مرزه هستیم که اینو بر نمیتابیم، باهاش مسئله داریم. اگر اساساً این بیاد به مرحله‌ای برسه که خودش شروع بکنه به توسعه دادن خودش و تولید خودش و ورژن‌های پیشرفته‌تر خودش و اساساً از کنترل ما خارج بشه. حالا اینجا چه اتفاقی میفته؟ اینجا این اتفاق میفته که برای اولین بار در تاریخ بشر ما تکنولوژی رو درست کردیم که از خودمون جلوتره و این در تاریخ سابقه نداشته. ما تمام فضاپیماهایی که درست کردیم ما درست کردیم، همه فرمانهاشو ما بهش دادیم، همه چیش در ید کنترل ما بوده. برای اولین بار یک تکنولوژی داره درست میشه که در ید کنترل ما نخواهد بود. این اون مسئله ترسناکه. میپرسی ترسناکه؟ من میگم آره ترسناک. میپرسی چی کار میتونیم بکنیم؟ من خیلی تلخ میخوام بهت جواب بدم. هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. مسئله انجام شده. فقط ما میتونیم با آگاهی که بهش داریم یه سری قوانینی وضع بکنیم که یک سری محدودیت‌هایی مثلا اگه بشه بهش اعمال کرد که بعید میدونم، چون میدونی تکنولوژی و فناوری مثل آبیه که رو شن میریزی. وقتی که قرار کارتو را بندازه از همه کانالا رد میشه و کارتو را میندازه. کاری هم نداره که چقدر شما جلوش موضع داری، با ایدئولوژیت نمیخونه، نمیدونم با سنتات نمیخونه، راه خودش رو پیدا میکنه و میره جلو. و هوش مصنوعی هم به نظر من از همین دسته هستش، میره جلو. فقط باید چیکار بکنیم؟ فقط باید آگاهی رسانی بکنیم، مگر نه این اتفاق میفته، چه من خوشم بیاد یا شما چه ما خوشمون نیاد. این اتفاقیه که محتومه. یعنی هوش مصنوعی از پردازنده مغزی ما خیلی خیلی قوی تره و قطعاً ازش پیشی می. ماجرای داده است دیگه، دسترسی که به اطلاعات داره قابل قیاس نیست. دقیقاً. ما الان من و تو داریم زمانی با همین صحبت رو انجام میدیم که من دارم بهت میگم که اتفاق افتاده. حالا هراری چند وقت پیش اومده بودش دوک پیش استیون بارتلت، نگرانی جدی که داشت استفاده توی صنعت نظامی از هوش مصنوعی بود و دقیقا به همین موضوع هم اشاره کرد که وقتی خود اون شروع کنه خودش رو توسعه دادن دیگه و چون تو صنعت نظامی هم داره سرمایه گذاری کلانی روش انجام میشه، دیگه اصلا نمیتونه انسان مقابلش بیسته، نمیتونی مقابلش وایسی و نه کنترلی بر روش داری. ببین هنوز که هنوزه ما اون دکمه شروع جنگ اتمی در دست یک انسانه. بله. من نمیخوام بگم خوبه یا بده، در دست یک انسانه و این از دست یک انسان خارج میشه و میره در دست الگوریتم یک ماشین قرار میگیره و این برای ما هوموساپینس ها اولین باره که داره رخ میده و چون اولین باره ما مضطربیم، چون هیچ مابعضای تاریخی نداره،
هیچ الگوی تاریخی نداره که من نگاه کنم برم اجداد من با یه همچین چیزی چه مواجهه‌ای داشتن که منم مثلا بیام روش یه کار مطالعاتی انجام بدم. هیچ. اگه بیایم برای خودمون جهش ژنتیکی ایجاد کنیم چی؟ نمیتونیم، ما اصلا همچین دانشی فعلا نداریم. از خود هوش مصنوعی استفاده کنیم. ما تغییرات و دستکاری‌های ژنتیکی قطعاً روی خودمون انجام خواهیم داد برای افزایش طول عمر، برای کاهش بیماری‌ها، برای استهلاک کمتر بدنی، ولی این اصلاً پاسخگوی مقابله با هوش مصنوعی نیست. یعنی تو نمیتونی سی پی یو مغزی تو، یعنی اون پردازشگر مغزی تو نمیتونی، یعنی ما سواد ژنتیکیشو فعلا نداریم. مغزمون رو بزرگتر کنیم. نه که بزرگتر کنیم، چی پردازنده رو قوی تر بکنیم. بذارید اینطوری بهش نگاه کنیم. تفاوت ما با نیاکانمون لحاظ ژنتیکی توی نردبانمون چقدره؟ هیچ. مثلا با یه انسان 100,000 سال پیش تقریبا عین همیم. بریم عقب‌تر. از مثلا با نندرتال ها نزدیک 1-2% تفاوت خب. داریم. اگه بتونیم بیایم توی مثلا 50 سال آینده کاری کنیم که 1% تغییر ژنتیکی اتفاق بیفته با من و شمایی که امروز اینجا نشستیم، قطعا قدرت حل مسئله‌مون تغییر میکنه. قبل از اینکه ما به یادگیریمون. اون خیلی قبل از اینکه ما بخوایم به اون برسیم، هوش مصنوعی از رو ما رد شده رفته. پیش بینی علمی چیزی براش وجود داره. من دارم بهت میگم الان که داریم با هم صحبت میکنیم این اتفاق رخ داده. تمام شده. 5 سال دیگه که من و شما با هم دیگه صحبت میکنیم خیلی قضیه دارکتر از اینه. و این زمان رو ما نداریم که با اون دستکاری ژنتیکی بتونیم از پس این بر بیاییم. ما جا موندیم، باید فقط بپذیریمش. به قول دوستمون باختیم، بعدم باختیم. چجوری داری میبینی شما جون آینده رو؟ آینده رو اینجوری میبینم که این توانایی تکنولوژیکی که میاد در شکل یک تراشه نصب میشه و پیوندی بین زیست شناسی و فناوری انجام میده، منجر به این میشه که یک سری از مغزها ارتقا یافته بشن. بله. یعنی پردازشگر خیلی قدرتمندی داشته باشه. مثلا هر زبونی رو میتونه در عرض 1 ثانیه دانلود بکنه، نمیدونم خیلی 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 قدرتمندتر میشه. همون چیزی که تو میگی ژنتیکی بشیم و داره با یک فناوری انجامش میده. نکته اینجاست که آیا این در دسترس آدم‌های معمولی مثل من و تو قرار میگیره؟ نه. چون به شدت الان داره میره سمت تجاری شدن. خیلی طول میکشه که من و تو بتونیم اینو بگیریم. از اون زاویه داری بهش نگاه میکنیم که چیزی که الان داره کامرشیال میشه و عمومی میشه چیزیه که مثلا تو صنایع 5 سال پیش وجود داشته. دقیقا. تا زمانی که مثلا من نوعی بخوام یه مغز ارتقا یافته داشته باشم، صدها هزار نفر دیگه‌ای که خیلی پولدارتر از منن ارتقا یافتن و من میشم هومو ساپینز، اونا میشن هومو سایبرگ یا ابر انسان. و بعد ما با این مواجه میشیم که یه عالمه آدم‌های قدرتمند مغزی هستن که دارن برای بقیه تصمیم میگیرن و ما هم آدم معمولیاییم که به قول معروف خیلی شانس برای بقا نداریم. البته ممکنه به احتمال خیلی زیاد من اون موقع دیگه نیستم اصلا که اینو ببینم. یعنی مثلا ممکنه به نسل بعد من کاملا اینو طول عمر فکر کنم راحت تا 100 سال برسه. بعید میدونم زمانی که من زنده باشم طول عمر مثلا تا 2050 پیش بینی داره میشه که آدما بتونن به کاری بکنن. من 2050 دیگه احتمالاً تو حالتی هستم که همه بیشتر چیز ترجیح میدن که من نباشم. نه آقا اختیار داری. سن و سالی نیستش که آدما میترسی. چند روز پیش ایلان ماسک یه ایده جدیدی داد برای استارتاپی که میخواد به روش سرمایه گذاری کنه. اونم بیاد از تکنولوژی استفاده کنه، مقابل خورشید قرار بگیره، کاری کنه که از لحاظ زیست محیطی زمین بهتر بشه. قطعاً مثلا همون چیزی که پیشنهاد دادید، گفتید داره انسان میره سمت این که یه مثلا همون ایده نورلینک دیگه، یک چیپستی رو بذاره داخل خودش و مرتبطش کنه با مغز و یه سری از مهارت‌هاش رو بهبود بده. ما میتونیم همچین کارهایی هم بکنیم. یعنی حتی دستکاری محیط زیستمون رو دست بگیریم و ازش استفاده کنیم برای اینکه جهش خودمون هم اتفاق بیفته. حالا همینطوره. آره اینا هم ببین، اگر من بتونم دقیقاً بهت بگم که ما چه کارهایی رو میتونیم بکنیم، اون کلمه خلاقیت دیگه از اونا برداشته میشه دیگه. یعنی اینا همش به این دلیل ما میگیم رفتارهای خلاقانه که خیلیش قابل پیش بینی از قبل نیستن. بنابراین قطعاً همینطوره.
ما به هر صورت مغزهایی داریم رو کره زمین که یه عالمه ایده های عجیب و غریبی میتونن مطرح بکنن که ممکنه یه سری از معضلای زیست محیطی رو بتونن کاهش بدن، تغییر بدن. بی تردید همیشه هم این کار رو ما انجام دادیم. ولی میگم داستان حالا هوش مصنوعی، حتی خود این هوش مصنوعیه، خود این میتونه بیادش و کمک بکنه حل مسئله کنه. آره حل مسئله بکنه برای مباحث زیست محیطی که ما داریم. بنابراین صرفا من نمیخوام خیلی دارک نگاهش بکنم و بگم که مثلا میرسیم به این فیلم‌های آخر و زمانی که همه چی از بین رفته و نمیدونم یه ابر اتمی، قارچ اتمی دور زمین رو گرفته و یه تعداد محدودی دارن برای بقاشون با ماشینا میجنگن. نه لزوما اونجوری. ولی ببین یه بدبستونه دیگه. خب قسمت عجیب منحصر به فردش اینه که اون تکنولوژی دیگه در اختیار ما نیست. اینش واقعا عجیبه. ولی ما به ازایی هم داره که همونی که در اختیار ما نیست ممکنه کارهایی رو برامون انجام بده که خودمون نمیتونستیم انجام بدیم. یه مروری بکنیم. ما یک سفری رو شروع کردیم تقریبا از 3.8 میلیارد سال قبل تا رسیدیم به 6 میلیون سال قبل. با اجداد خودمون رو در رو شدیم، نگاهشون کردیم ببینیم خلاقیت کجای زندگیشون بوده. دیدیم با جهش هایی که به خاطر خطاهای زیست شناسی که شکل گرفته بوده ما مغزمون توسعه پیدا کرده بوده، قدرت حل مسئله‌مون بالاتر رفته بوده، انداممون متفاوت شده بوده، یه انگشت اضافه شده بوده، حالا میتونستیم دست داشته باشیم، دستی که میتونه اشیا رو نگه داره. راست قامت شده بودیم، حالا نه کامل، رفته بودیم به سمت اینکه بتونیم رو دو پا را بریم. دیدمون گسترش پیدا کرده بوده، با یادگیری خلاقیتمون بیشتر شده بوده، با آزمون و خطاها ابزارمون رو تونسته بودیم بهتر و دقیق‌تر بسازیم، کاربردی‌تر بکنیمش. توی مسیر گروهمون بزرگتر شده بوده، مسیر ارتباطیمون توسعه پیدا کرده بوده، باز دوباره تونسته بودیم خلاقیت لحظمون رو انتقال بدیم و خود اون باز دوباره توسعه تا میرسیم به جایی که گروهی زندگی کردن هی توسعه پیدا میکنه، از جمع‌های 10 20 50 به 100,000 200,000 میلیونی میرسیم. موازی با اون یک مسیری رو داشتیم، بالانس جنسیتی من اسمشو میذارم، نقش هایی که زن و مرد در کنار هم داشتن به هم میدادن و زندگی رو پیش میبردن تا رسیدیم به انقلاب کشاورزی و جایگاه تغییر پیدا کرده بوده. نتیجهش این شده توی 12,000 سال ما به یک نقطه‌ای برسیم تو تاریخ که از 500-600 سال پیش زمان بیشتری و مجبور باشیم کنار هم سپری کنیم. در نتیجه یک سری انسان‌هایی که طاقت نمی آوردن به خاطر اینکه هیچ وقت عادت نداشتن اون زمان طولانی رو کنار یک زن دیگه ای سپری کنن، یک مرد دیگه ای سپری کنن، برای اینکه از اون فضا خارج بشن تمرکزشون رو روی بازیگوشی‌هاشون، کنجکاوی‌هاشون، علایقشون گذاشته بودن و در نتیجه خلاق‌تر شده بودن و خروجی‌های خلاقه بیشتری رو داشتن. نتیجهش انقلاب علم، انقلاب صنعت، انقلاب تکنولوژی، انقلاب اینترنت، انقلاب هوش مصنوعی. توی این مسیر یک زمانی تخصص اهمیت پیدا کرد، آدم درست رو توی نقطه درست برای انجام وظیفه‌ای که میتونسته بهره‌ورتر باشه توش دادن، خروجی‌ها رو چند برابر سرعتشون رو برد بالاتر تا رسیدیم به امروز که حالا تکنولوژی رو داریم که خودمون ازش عقب موندیم. ترسیم کردید که مسیر خلاقه تو این 4 میلیارد سال همچین چیزی بود. با توجه به اینکه زیست شناسی، انسان شناسی و باستان شناسی هر سه نقطه های جدی شماست، از لحاظ دانشی، تجربه زیسته و مهارت و مدل ذهنی، میتونید پیشنهادی رو بدید به ما که بتونیم ازش استفاده کنیم برای اینکه خلاق‌تر بشیم؟ پیشنهادی که میتونم بدم ممکنه مقداری بدآموزی داشته باشه، ولی پیشنهادم اینه که همه چیز رو توی دانشگاه نبینید. یعنی یک مقداری پیشنهادم دانشگاه گریزی و این هستش، مخصوصا برای والدین،
که نقاط خلاقه بچه‌تون رو کشف بکنید و رو همون سرمایه گذاری بکنید. کاری به ترندهای جامعه نداشته باشید و اون نقاط خلاقانه لزوماً از مسیر دانشگاه نمیگذره. یعنی ما تا چیز دیگه‌ای داریم، بستره دیگه‌ای داریم که میتونه خلاقیت‌های بچه‌ها رو شکوفا بکنه. یکیش مسیر دانشگاه است که ما به نظرم بیش از اندازه روی دانشگاه متمرکز شدیم. باید یه مقدار تمرکزمون از روی این برداریم، این رو بپذیریم که اگر هدفمون اینه که یک فردی رو داشته باشیم که آدم مؤثری برای جامعهش باشه و خودش از زیست خودش لذت ببره که خیلی نکته مهمیه و در خودش احساس کافی بودن داشته باشه، باید بره به سمتی که پتانسیل هاش رو بتونه بالفعل بکنه و اون سمت لزوماً دانشگاه نیست. ما 2 سوال تکراری همیشگی داریم تو کوزی کورنر. یک اینکه کوزی کورنر شما کجاست؟ کوزی کورنر به موقعیتی گفته میشه که آدم درش خلاق‌ترین نسخه خودش رو داره تجربه میکنه. ممکنه یک موقعیت زمانی باشه، موقعیت فیزیکی باشه، بعد از انجام یک ریچوال و آداب خاصی باشه. برای هر کسی متفاوته. برای آقای وحدتی نسب کجاست؟ بیشتر این اتفاقی که برای من حالت خلاقانه میفته که یه ایده‌ای به ذهنم متبادر میشه پشت ترافیکه. چرا؟ اونجا فکر میکنم خیلی متمرکز دارم فکر میکنم. راننده هستید یا؟ رانندم. اگر که پادکستی چیزی گوش ندم اینجا فرصتی پیدا میکنم که مغزم یه مقداری بگرده به چرخ اون دایره و یادم میاد که چندین مورد یه سری ایده هایی این شکلی موقع رانندگی کردن یا تو ترافیک بهم وارد شد. میتونیم اینطوری بگیم برای فرار از اون بیهودگی ترافیک ذهن شروع میکنه بازیگوشی. احتمالاً همینطوره، چون خیلی برام زجرآور ترافیک، احتمالاً ذهنم داره اینجوری بهم پاداش میده. جالبه. سوال آخر، این گفتگو رو دوست دارید به چه کسی تقدیم کنید؟ این سوال خیلی سختیه، ولی چون محورمون خلاقیت بود و ازش هم یاد کردم به عنوان کسی که تو زندگیم واقعا تاثیرگذار بود، اینو به یاد و خاطره همون ویلیام کیمبل تقدیم میکنم که اون کسی بود که با اون هولی که به من داد کل مسیر زندگیمو عوض کرد. خیلی هم جالب. حامد جون ممنون واقعا. مرسی که به کوزی کورنر اومدید. خیلی گفتگو دلچسبی بود. ممنونم. مرسی برای منم. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم برایش زحمت کشیدن. یه خواسته ازتون بیشتر نداریم. کمک کنید جامعه مخاطب کوزی کورنر بزرگتر بشه، رشد پیدا کنه. چرا؟ چون ما برنامه خودمون رو دوست داریم بین‌المللی کنیم. دوست داریم مسیر کنجکاوی هامون رو برسونیم به نقطه‌ای که از چهره‌های بین‌المللی هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان تا در مورد خلاقیت باشون گپ بزنیم. کمک شما چی میتونه باشه؟ معرفی کردن کوزی کورنر به کسانی که فکر میکنید میتونه این محتوا براشون جذاب و جالب باشه. به کسانی که دغدغه خلاق‌تر شدن دارن و این محتوا میتونه کمک کنه تا خلاق‌تر بشه. ما رو به کسانی که میتونند مخاطب ما باشن پیشنهاد بدین. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.